بینندگان عزیز، با سلام به شما. الوعد وفا، گفته بودم که امروز آقای خسرو بهرامی با ما خواهند بود. ایشون زحمت کشیدن، از 5 صبح راه افتادن، بالاخره رسیدن اینجا. خیلی خوشحالم که پس از چند سال، الان 7-8 سال، بعد از 7-8 سال باز با ما هستند تا با شما صحبتی دوستانه داشته باشند. در حین برنامه یا بعد که این برنامه ها به صورت بازپخش یا به صورت بایگانی یا به صورت فیسبوک در خدمت و در اختیار شما هست، میتونید با ایشون تماس بگیرید از طریق تکست، از طریق پیام، یا اگه زنگ زدید ایشون به اصطلاح اویلیبل باشن جواب میدن و باهاتون صحبت میکنن. لطف کنید سوالاتتون درباره موضوعاتی که ایشون میگه باشه و اگر نظری هم دارید با کمال میل میشنویم و در موردش صحبت. آقای بهرامی، خیلی خوش آمدید. این شما و این هم شنوندگان و بینندگان تلویزیون مردم در سر تا سر جهان. شما با بیشتر اینجا بیا یا از طریق اسکایپ برنامه های رو بذاریم تا صحبت کنیم. آقای بهرامی میشه گفت که یک تاریخچه حاضر هست از زمان شاه و زمان شیخ و آلمان و آمریکا. این شما و این هم دوستان، بگید که خسرو بهرامی کی هست، باباش کی بوده، چه کاره بوده، بیمارستان بهرامی ماجراش چیه، تا دوستانی که احیانا شما رو ندیدن در برنامه قبلی باهاتون آشنا بشن و دوستانی هم که اگر دیدن باز به اصطلاح تجدید خاطره بشه. بفرمایید. خیلی ممنون آقای صابری، با تشکر از شما خدمت بینندگان و شنوندگانتونم سلام عرض میکنم. من اسمم هست خسرو بهرامی. حالا دوست دارین از هر جا که بگین من شروع میکنم؟ من کی بودم؟ از خودتون بگین. خسرو بهرامی کیه؟ روزی که چشمشو به دنیا باز کرد، پدرش، مادرش، برادرش تو چه رژیمی بود و بعد چه اتفاقاتی افتاد؟ امروز چگونه در آمریکا زندگی؟ من تو تهران به دنیا آمدم و دوران دبیرستانم یه مقدار تو هدف بوده، یه مقدارم تو البرج و هنرسان درس خوندم، رضا پهلوی بودم، ارد بودم، بعدش هم مدرک دانشگاهم که نیویورک تک بودم. بعد از این دیگه از آلمان یا از اینجا نیویورک تک اینجا پلی‌تکنیک نظر پلی‌تکنیک تهران بله. که نیویورک تک نیویورک میشه. اینجا پلی‌تکنیک هم مثل همون وقتی مدارک رو ارزیابی میکنن اینجا میگن مثلا این دانشگاه برابر است با اون دانشگاه. یادم اینا که میرفتن دامینیکن ریپابلیک و اینا وقتی میبدن میگفتن این لیسانس قد کلاس نهم مدرسه های ایرانه و بهشون کار نمیدادن. من مهندس مخابرات بودم و چهارای عباس آباد بود. اونجا ما کنترل دکلای رادار رو داشتیم. ولی اینجا کارهای ساختمانی و اینجا کارهای ساختمانی میکنم، مهندس برق و مکانیکم و اینجا هم کار ساختمانی میکنم و کارخونه فابریکیشن دارم، کار سنگ و گرانیت و این چیزا. گاهی وقتا هم سیویل انجینیری میکنم تا ببینیم خدا چی میخواد. بله، اتفاقا چند مدت پیش ایشون تصمیم گرفته بود که اون وسایل و ماشینالاتی که داره در رابطه با سنگ و سنگبری و اینها بفروشن، بعد امروز گفتن نه فعلا تصمیم گرفتن بمونه. دیگه شما عادت کرد اگه یه زمان خاصی بفروشید با مردم صحبت کنید، شاید دوستانی باشن که اونها از بیکاری خسته شده باشن بخوان بیان یه مقداری تو کار با شما باشن. خب ما تو چند برنامه گذشته شما یکی از اونایی بودید که از من انتقاد کردید و خیلی خوشحالم که امروز اینجا هستی. این به اصطلاح اعتبار و کردیتی هست برای تلویزیون ما که وقتی میگیم اونایی که با ما مخالفن بیان صحبت کنن، دروغ نگفتیم و به حقیقت پیوسته. شما به من میگید که سوربی اینقدر میگی کارمون خیلی خرابه، روحیه مردم ضعیف میشه. میگم خب شما بیا بگو کارمون خوبه، درسته، خیلی هم خوبه و اونو کاور کن. شما میدونی وقتی یه چیزی مثلا
یک قطره جوهر میریزن توی آبی، رنگ اون آب عوض میشه. شما اگه بخوای رنگ اولیه آب رو به دست بیاری چیکار میکنی؟ آب بهش اضافه میکنی. حالا اگه بنده میام جوهر حالا یا دروغ یا نظرم اینجوری میریزم توی این آب پاک ذات ایرانی، شما بیا اون آب رو زیاد کن. این شما و این هم دوستان. دلیل این که من با آقای سوربی همیشه میگم با این نظرتون مخالفم، چون من رفتم 5 تا دکتر روانشناس نشستم باهاشون صحبت کردن، دوتاشون آمریکایی بودن، البته نه آمریکایی بکراندشون، یکیشون آرژانتینیه یکیشون هم گریکه. اون سه تا ایرانی ها میگفتن مثل همون برنامه که تو دبیرستان میگفتن، دبیرستان میگفتن بشین به تمک بفرما بشین، یه همچین معنی میده. آقای صحابی میتونه مثلا به جای بگه خرابه بگه سعی کنه این کار درست انجام بده، این معنی میده. ایرانی ها اینجوری میگن و از آلمانی ها جوری دیگه میگن، مثلا یه چیز خراب بشه به جوری دیگه میگن. این آمریکایی هم به من گفت سعی کنین به بچه مثلا یا به کسی اینجوری نگین، سعی کنین به یه طریق دیگه عنوان کنین که تو رویش اثر نذاره. همیشه شما یه سرمش خوبی دارین، همیشه میگی چیزی که خودتون هستین سعی نکنین به بچه هاتون فشار بیارین اونو بهش یاد بدین، چون چیزی که خودتون نبودین حالا تو اونا به وجود نیاره. اون درباره این چیزی که شما میگی تو کار آموزش پرورش هم، چون بنده دبیر بودم، اینو میگفتن که بعضی وقتا قدرت تشویق بهتر از تنبیهه. تنبیه چون شما وقتی یک کسی رو تنبیه میکنی، به غیر از این که یک عکس العملی تو اون به وجود میاری که میخواد با شما مخالفت کنه، باعث یک کدورت و دلخوری هم میشه. در صورتی که تشویق اینه، ولی باز آخرش میرسیم. من مطمئنم که خود شما، چون دو تا فرزند داره، منم دو تا فرزند دارم، احتمالا یه جاهای دیگه میبینی دیگه بابا درستو بخون کار نمیکنه. باید ازش ایراد بگیری، باید تنبیهش کنی، تایم اوت بهش بدی، امشب تلویزیون خاموشه. این کارهایی که من میکنم تقریبا اینه. من میگم آقا این همه تلویزیون لس آنجلس، نیویورک هم فکر کنم داریم یه چند تا، همه میگن ما فرزندان کوروشیم، ما بهترینیم، ما این. آقا خودمون که دیگه میایم تو مهمونی ها میگن میبینیم باید حقیقت هم بگیم. حالا شما میگی نه، من میگم شما هفته یه بار برنامه بذار، بیا از خوبی ها بگو، از درستکاری ها بگو، تا ببینیم بلکه شاد کار کنه، شاد عوض بشه. من میگم فقط هدف من بیشتر آقای صحبی، فقط هدف من اون خرابه، مثل اون کاریه که شما همیشه میگفتین دبیرای دیگه، مثلا تو دبیرستان چون شما استاد بودین، چون کسی که تو مدرسه های هنرستان درس میده بهش میگفتیم استاد، ایشون استاده دبیر نمیشه. در رابطه با کار و اینها بود، البته جدیدن میگفتن هنرآموز، به دانش آموزا میگفتن هنرجو، به معلما و دبیرای هنرستان میگفتن هنرآموز. یعنی دلست. اصلا کارت شناسایی من توش هنرآموز نوشته و خود من به مردم میگم کلمه استاد نگید. اتفاقا اون روز دلست. به برنامه گفتم سعی کنیم از کلمه دکتر گفتن و مهندس گفتن و تیمسار گفتن و اینها خودداری کنیم. آقای مصطفی زاده از ایشون دوست صمیمی شما هستن، از هلند نوشتن که سوربی بالاخره تو هم تصمیم گرفتی مثل من از گفتن استاد و دکتر و نمیدونم اینها. خب بالاخره هر کسی دوزدیش یه روزی میفته، مال ما هم حالا افتاده. بله بفرمایید. شما گفتین جناب مصطفی زاده، جناب مصطفی زاده دوست قدیمی، بهشون سلام عرض میکنم. جناب سرهنگ عقیلی پور، چون خیلی وقت ندیدمشون و یا صحبتی ازشون نشنیدم، امیدوارم که هر جا هستن خوب و خوش باشن. من در کنار آقای صحبی، حرف شما کاملا متینه. برجهت آموزش دادن به یه طریقای مختلفی میشه تأثیر گذاشت تو روی شخص یا فرزند. حرف شما کاملا درست. من بچه های خودم رو میخوام تنبیه کنم به سبک دیگه، به سبک مثل شما، میخوام از شما در بیارم. میگم برو 10 تا هومورک بکن بیار، تشویقش میکنم، میگم فردا مثلا میبرمت پارک
این تو رویش یه اثر مفیدی جا میذاره. همیشه میگه دلیل، پس من اگه امروز یه کار بد بکنم فردا 10 تا پانیش دارم. میگم نه، این دلیل نیست که هر روز باید این کار رو بکنی که یه چیزی have a good time داشته باشی، ببرم یه جایی یا بگردونم سعی کنم از تو دلت در بیارم. من رویه که میدم به بچه، چون واقعا پدرم همیشه میگفت تا اونجا که میتونی، تا اونجا که تو بدنت خون جریان پیدا میکنه همیشه زیر پات رو ببین. هر بچه رو دیدی در هر جا در هر سمتی میتونی کمکی از دستت برمیاد بکن. من اصلش فقط همین بوده و نه چیز دیگه نبوده. من با حرفای شما کاملا تصدیق میزنم روش، فقط میگم به جایی که بگین خرابه بگین این کار بده نکنی. من فقط حرفم اینه، ولی بهش واقفم. شو رو حرف شما هم چیز میکنم، ایرانیا من نمیخوام چیز کنم به کسی توهین کنم، ماها خیلی دروغ میگیم. آدم رود تو فکر کنم آقای بهرامی از آب که رد شد ایشون هم مثل ما شده و داره اشکالا رو میگه. ما خیلی دروغ میگیم. دلیلش هم به شما گفتم یه ساعت پیش، من با سفیر آمریکا کار کردم، با رئیس پلیس آلمان کار کردم، تا به اینجا رسیدم اومدم همیشه هم دستم رو زانو خودم بوده. اون موقع هم که تو سازمان ملل کار میکردم به همه این کسای ایرانی میگفتم اینقدر چیز نگید، دروغ نگید. من همینجا به آقای سوربی یه ساعت پیش گفتم شما همین نیویورک که بیاین یه منطقه از همه ایرانی، اکثریت اول از این ایرانی ها کلیمی هست، همشون هم تاجره یا دایمن هست یا طلا هست یا فرش فروش هست. حالا هم که کاراشون خراب شده همشون اومدن حالت سرمایه میذارن، شما برایشون خونه درست کن. کارشون اینه، الان کارشون شده این. اونه که تو کار طلا شده از 2008 به این طرف که اقتصاد چیز شده، بله اونایی که تو کار طلا بودن الان شما برین تو منهتن اکثریت طلا فروش ها دیگه روس شدن و هندی. الان ایرانی ها رده سه. اون موقع شما هر جا فیف اونیو میرفتین 38-47 هر جایی که میرفتین ایرانی ها بود. جالبه هر چیزی یه دور داره، مثلا اینجا دوره رو تموم شد. آره اینجا دوره اینکه ایرانی ها تو کار ماشین باشن بله. تموم شد. افغانی ها و الان آفریقایی ها اینها هستن، راننده تاکسی ایرانی ها تموم شد الان آفریقایی ها هستن و اونایی معمولا پیشرفت میکنن که با این دور عوض شدن اونا هم عوض میشن، شغلشون عوض میکنن. ولی اونایی که وای میسن هی میگن ما 40 سال پیش این کارو داشتیم، خب داشتی که داشتی، اونی که تازه اومده نرخ جدید میده، سرویس جدید میده، شما رو میزنه کنار. کاملا درست. آقای بهرامی دو سه تا همینجوری، خب دیگه بالاخره وقتی کارش مهندسی هست و ساختمون و اینها، یک کار این هنر کشیدن و دراینگ و اینا رو هم داره. یه چند تا نقشه کشیده بود از زندان اوین، از اون حتی منزل اونایی که مسئول زندان بودن و اینها، و متاسفانه از قبل من نمیدونستم که برام بفرستن، قرار شد با تلفن بفرستادم، فرستادن جلو خودم فرستادن، الان 2 ساعت هنوز نرسیده اینجا. این تلفن های اینجوری بعض وقتا اول باید بره سازمان CIA و بره آقای ترامپ و بره شرکت های دیگه و اینها نگاش کنن، اگه اوکی بود بفرستن. اگه اون عکس ها رسید نشون میدم که شما در موردش صحبت کنید. خب آقای بهرامی ایران دنیا اومده، تهران دنیا اومده، پدرش دکتر بوده و شما تو ورزش هم بودین دیگه. من فوتبالیست بودم، فوتبال برای تیم تاج بازی میکردم، تیم ملی جوانان بودم، تیم ملی نبودم، تیم ملی جوانان. برمیگرده به 1972-73 و تیم تاج بازی میکردم، قرارداد داشتم. غلام پیروانی اینا مال شیراز هم مال چیز بودن یا نه اونا جوانان فقط بودن، تیم ملی نبودن؟ آه شما نمیشناسید. بعد اگر میخوای چیزی توضیح بدم میدم، از دوستان بخوام بگم. دوستان اگر در رابطه با مثلا تیم ملی جوانان ایران، سالای کی بوده؟ 1372-73 بود که بازی آسیایی 1150 شد اینجا. اون موقع بازی آسیایی تو ایران بود بره. بعدش از اونجا من تیم تاج بازی میکردم، دوستای صمیمی یکی اجازی بود، یکی هم
خدا رحمت آقای و ناصر حجازی دروازه حسن روشن که بچه معلم بود تو نظام آباد، چون ما بیمارستان بهرامی که داریم خیابون بهرامی، خیابون تهران نو، همون خیابون قاسم آباد که شما برنامه گذشته گفتین، خیابون بهرامی خیابون بالاتر آخرش میخوره چهارراه نظام آباد که اون بی بی سی با این خمینی این نظام آباد کرده بودن بیگ بود که برای این انقلاب. خب یکی از دوستان تماس گرفته در رابطه با دروغ و ایرانیا، نوشته ایشون، البته ایشون لطف داره، من ممنونم، نوشتن در بین تلویزیون‌های ایرانی سانسور و دروغ به بیننده‌ها بسیار است، تلویزیون مردم وضعیتش از این شیوه متفاوت است. بله من ممنونم از شما، مرسی. من آقای صوبیو تقریبا 17 سال میشناسم، دورا دور مزاحمشون هم میشن، بعضی وقتا ایشون هم عصبانی میکنن چون سعی میکنم یه چیزیایی که ایشون صحبت میکنن راجبی کیسی، بعد این کیس رو نیبندم، بعدا یه بیننده میاد، ایشون هم مقصر نیست ها، میدونم بیننده میاد که ایشون تو کامپیوتر میبینه، بعدا صحبت بحثش عوض میشه، یه مجاهد میاد یا یه شاولایی میاد بحث که واز کرده بود میخواد تمامش کنه. من همیشه پیش خودم گفتم ایشون اسمارته، چون دبیر بوده، استاد بوده، میخواد ما رو بذاره هومورک کنیم، بریم خونه راجبش فکر کنیم که راجبی چی گفته، تا به اون نتیجه برسیم شب صبح شده. برای همین بعض وقتا مزاحمشون میشم، زنگ میزنم، نمیخوام باعث ناراحتی بشه، ولی برجت با علاقه که نسبت به ایشون دارم من حرف دلم رو زدم، نه ایشون من پوش میکنه، نه اینکه پول میدم به ایشون، نه اینکه از ایشون پول میکنم، من حرف دل خودم رو میزنم. شما هم میتونید حرف دل خودتون رو بزنید. خب شما ورزشکارم بودید، چجوری ماجرای سیاست به اصطلاح یقتون رو گرفت؟ یا اینکه سیستم یه جوری بود که هر کسی اگه یه حرفی میزد فوری برچسب سیاسی بهش میزدن تا بتونن هر بلایی میخوان به سرش بیارن؟ چی شد؟ شما ماجرای درگیریتون از کجا شروع شد؟ البته درگیری ها برمیگرده به جلو، من بچه بودم، چون برمیگرده به پدر من شما فرمودین راجبش بگم، پدر من دکتر قلب بوده و دیپلمات بوده، پدر بزرگم دیپلمات خیلی قدیم بوده زمان شاهای دیگه، بعدن پدرم دیپلمات سفارت آمریکا بود و دربار بود، هیچ کاره دربار بود، بازرس بود با دوران مصدق، جناب سرهنگ عقیلی‌پور شاید بدونن چون من سنم به اون صورت قد نمیده، من بیشتر خوندم راجبش و اون چیزایی که پدرم به من یاد داده براتون توضیح میدم، اگه براتون جالب بود میتونید تماس بگیرید. و تا اونجایی هم که بتونم به مردم خودم، به کشور خودم خدمت میکنم. پدر منم یه فردی بود مثل دکتر ابشار، یه بیمارستانی ساخته بود توی شمرون، کمک میکرد برای پژوهشگری دکترا، دانشجوها دکتر بشه، مثل دکتر فیروزآبادی تو شاه‌عبدالعظیم یه بیمارستان ساخته بود. پدر من هم سعی کرد یه بیمارستان بسازه ولی به صورت مجانی باشه. من برای همین میگم که بیشتر با کسایی نشستم از سن خودم 10 سال 20 سال بزرگتر بودم. پدرم همیشه میگو بشین اون گوشه گوش کن. من تجربه رو نسبت به سن خودم خیلی زودتر یاد گرفتم، ولی خیلی درسایی هم یاد گرفتم که اینجا خیلی به دردم خورد، تو اروپا خیلی به دردم خورد. و براتون توضیح میدم، من پدرم دوتا بیمارستان درست کرد، شما یه بیمارستان بهرامی بود تو خیابون تهران نو، خیابون تهران نو پادگان نیروهایی بود، میدان فوزیه میرفتین، خیابون تهران نو که میخواستیم برین تهران پاس، کوچه بهرامی بود، کوچه قاسم آباد بود. اونایی که بچه نظام آباد هستن یه دوست دارین شما، آقای مکانیک معروف، دکتر مکانیک که ایشون سعید کابوسی، اون بچه اونجاست، ولی آقای مصطفی زاده که دوست خودم هم از دور دادو، ایشون تو در همون بیمارستان به دنیا اومده، همون بیمارستان بهرامی.
بعدا یه بیمارستان دیگه داریم بازرگانان تو خیابون ریه سر چهارراه سر بوزرجمهری بغل اکبر مشتی سر سرا امیرحضور. می‌خواستم بگم من اونجا رو بلدم، سرا امیرحضور اون خیابون که گفتیم سرا امیرحضور اون باربری دسپول بله اونجا مال ماست، یعنی اون خیابون مارکش هم اونجا. بعد یه کمپانی مرسدس بود مصادرهش کرده اونم مال ماست، یه سری مغازه تا سر بوزرجمهری چهارا بوزرجمهری مال ماست که اینا به من اجاره میدادم 5000 یا 10 ریال، یعنی یه تومن 2 تومن گرون گرونش 2 تومن. اون بیمارستان بازرگانان یه ملک خیلی بزرگی بود، یه کوچه است که داستانش طول و درازی که من بخوام برم توش، این کوچه اسمش کوچه آبشوره که از توش کشتیگیر اومده بیرون، قهرمان فیلم های ایرانی اومده بیرون، قهرمان فوتبال اومده بیرون، خواننده اومده بیرون. اون کوچه ما 150 تا خونه داره، خونه های کوچیک کوچیک حساب کنین ها، مثل خونه های بروکلین، حالا نمیدونم کسایی که تو نیویورک هستن میدونم من چی میگم، یا قسمت کوینز نیویورک، خونه های کوچیک کوچیک. ما اینا رو پدرم گذاشته بود برای آدم های صغیر، کسایی بودن که زن بودن 4 تا بچه 3 تا بچه، شوهر نداشتن یا پدر داشتن مادر نداشتن، اینا رو این خونه ها رو داده بودیم به اونا مجانی میشستن. که این انقلاب ننگین هم که شد من همه اون خونه ها رو به اسم اون خانواده ها کردم که به شما گفتم من 1500 خانواده نوم میدم، اینا هم یه سری اونا هم. اون بیمارستان پدرم میخواست باز بذاره بهرامی، ولی به شما گفتم مفخورای پهلوی برادر شاه اومد دست بذاره روش، پدرم گفت شما 6 ماه بگردون اگه راست میگی، چون اجازه نمیدادم بذاریم اسم بهرامی، گفتم باید خانواده پهلوی باشه، به اسم خانواده دربار باشه. به این صورت 6 ماهشون چیز کرد، دید منفعت نداره ول کرد. پدرم بعدن گفت چون ما میخوایم اینو خیریه کنی بهتره به اسم هیچکی نباشه، به اسم تاجرا باشه، بازرگانان. اونجا بازرگانان که میگن فقط تاجرای خارجی. رفت یوان اینو به ثبت رسون، سازمان ملل به ثبت رسون با کشور اروپایی اسپیشلی فرانسه آلمان صحبت کردیم، یه آدم های خیرخواه گیر آوردیم، کلی هم دکتر آورد ایران مجانی میومدن معالجه میکردن. آقای سوربی در زمان شاه، در زمان شاه 2 تا بیمارستان تو ایران برای کودکان بوده، یکی بهرامی بوده یکی بیمارستان کودکان تو جاده قدیم بوده روبرو حسینیه شاه. این مملکت که اینا که شاه الله که میگن شاه لکت بلکت، برگردین اون زمان رو ببینین 2 تا بیمارستان کودکان تو ایران بوده. تازه وقتی هم یکی میخواسته بسازه اینجوری سنگ مینداختن، میگفتن باید یه پورسانتی به ما بده. اینجا شما یه ایستگاه اتوبوس، یه نفر میره یک نیمکت میگیره مثلا به خاطر پدرش، اسمشو مینویسه میذاره اونجا، نیمکت ممکنه 300 دلار باشه بله، یعنی 100 دلار میخرن 200 دلار هزینه ای که نصبش کنن، جنس بس محکمی باشه اینا، ولی اسم طرف اونجا میمونه. به خاطر همین مردم تشویق میشن، حتی جاده ها رو تابلو میزنه میگه شما بیان این جاده رو اداب کنی، یعنی سرپرستیش رو قبول کنی، اون وقت اون زیر مینویسه که مثلا فلان مثلا مردم تیوی این خیابون رو اداب کرده. اینجوری مردم رو تشویق میکنن که بیان در کارهای خوب مملکتشون شرکت کنن. من نمیدونم این سیستم شاه که حالا شیخ هم داره همون کارو اشتباه رو داره ادامه میده، از کجا این درسای بد و عوضی رو یاد گرفتن؟ چون آدم وقتی میاد میبینه خب اینجا اینجا من ده اگه بخوام برم توی صحرای نوادا یه شهری بسازم، میام نقشه واشنگتن رو برمیدارم که مهندسای فرانسوی اینها اومدن خیابونا این ور الف ب هست نیویورک، بله اون ور 1 2 3 4 هست، یه سری اونیو یه سری استریت، به جای این که بنویسم کوچه نمیدونم شیخ فلانی، فردا اون یکی بیاد این من خیابونای مصدق پهلوی ولی عصر ولی عهد نادر نمیدونم شریعتی، هی اینا رو عوض میکنه. اینا که هی عوض میشه
مردم به این نتیجه میرسن که اینا هم مثل آقای ترامپ رو حرفشون رو قولشون نمیشه وایسن. الان ترامپ نادان بلند شده رفته امروز ساوت کوریا، رفته کره جنوبی، اونجا یه نیم ساعتی از کره جنوبی تعریف کرد، به کره شمالی که رسید دوباره دهنش باز کرد که این اینجوری. آقا همه میدونن تو هستی که از اطلاعات تاریخی جغرافیایی از همه نادانتری، ولی همه میدونن به یه کسی که هیچی نداره مثل نورد کوریا شما اگه خیلی پیله کنی یه جوون 30 چند ساله یه چاقالوی مریض دیدید که اصلا مرد مریضه، راه که میره لنگ میزنه و اینها، این فردام یه دکمه میزنه میگه الانم که تو ساوت کوریا هستی بزنم چیت کنم. همین امروز یه موشک زده. بله، حالا اونجا که رفته این آقا اولا جرئت نکرد بره اون خط که بین این دو تا نظامی نیست، دی ام زی بهش میگه، درسته، جرئت نکرد بره اونجا که رفته میگه که بیاین بشینیم حالا پای میز مذاکره با هم معامله کنیم، درست کلمه دیل، معامله کنیم. خب نادان تو که میخوای بری با یه کشوری که داره اتمشو دیگه اون مراحل آخره معامله کنی، چرا میای معامله ای رو که با ایران انجام دادی زیر پا میذاری تا اونا از 2 هفته قبل بگن آقا این آدم حرفش حرف نیست، امضاش امضا نیست، با این نمیشه کار کرد. مثل این میمونه که من یه ماشین دارم، حالا میخوام برم یه خونه بخرم، به جایی که قسط ماشین رو به موقع بدم که از من ناراضی نباشن، اینا نامه بدن به اون کردیت و اعتبار باشه، بگم من دیگه میخوام خونه بخرم پس قسط ماشین رو نمیدم، خب اینا هم نامه مینویسن آقایی که میخوای به این وام خونه بدی این آدم کارش چیه؟ ببین بازم رسیدیم به این کارشون خرابه. خب اینا فشار آوردن و اسم و برادر شاه هم آمد و دید که نخه اینجا اگه میخواد پول در بیاره باید کار کنه، ایشون هم اهل کار نبود، فقط اهل پولای به اصطلاح بالا آورده. یه فامیلی دیگه شون هم اومد به شما بگن، یه آقایی هست اسمش شهرام، پسر اشرفه. بله بله، ایشون هم تو همه چی دست میذاش. تازه حالا چقدر ازش تعریف میکنن، میگن اون خوب بوده به نسبت اینها. آخه موضوع خیلی زیاد چیز میشه. بعدا من از اون موقعی که برگردیم به اون موقع زمان شاه، من اون موقعی که فوتبال بازی میکردم یه چند تا دوستام، البته عادل خانی بود و نراقی هم کلاس هم بود تو هنرستان و حسن روشن بچه محل بود، یعنی تو اون منطقه که بود من دوست همه جا دارم، تو خیابون ری دارم، تو همین آقای ناصر ملک میتوی، ایشون مربی ورزشه. آها، یعنی معلم بوده، معلم ورزشه محمد علی فردین، تو همون کوچه آبشار به دنیا اومد. همین حسن ستار خواننده، ایشون با من فوتبال بازی میکرد تو باشگاه تاج تو نظام‌آباد، یه باشگاه هنوزم بازی میکنه ها، علاقه خیلی زیادی داره، صدای خوبی داره، داداشش البته رفیق صمیمیمه، بعد آقای بوتیمار بود، اینا از اون کوچه ها اومدن بیرون. بعدن آقای که شما بشیم، این ما یه 10 تا حجره داشتیم توی خیابونه ره که میرفتی بری به سمت شابلزین به میدون شوش که میرسیدی بازار میوه میگفتن، میگفتن حجره، یه 10 تا حجره داشتیم. پدر من تعریف میکرد، میگفت اینجا رو دادم به طیب، میگفت طیب لات بود ولی لات منش بود، نه مثل شعبون بیمخ و اینا نبود، این خیلی کمک آدم ها کرده. پدرم به من میگفت این آدمی میمد پلوش، میگفت این میخواد ازدواج کنه پول نداره، این خرج عروسیشو میگرفت تو خونه خودش. بعدن یه خونه داشت سمت چهارا پهلوی، الان مثلا اون موقع که ما ایران بودیم اون موقع سر کاخ، اونجا خونه داشته برنامه میگرفته برای مردم. بعد پدر من گفت به جای رنتی که به ما میدی، اجاره که میدی، البته اجاره هر هجره 20 ریال بود، 2 تومن بود. بعدا به من پدرم بهش گفته بود هر خانواده که این 150 تا خانواده روزی یه صندوق میوه در خونه اینا میده، اجاره به من نمیده. که بعدش که من رفتم دانشگاه، رفتم تو خوندن تو باشگاه، یه
بازیکن دیگه هم بود، خبیری رفیقم بود، اونم سیاسی بود، البته قلیچخانی، لواسانی اینا بودن ولی تو باشگاه ما نبودن. باشگاه تاج خوب بود، ما تیم ساخت خسروانی بود، فقط هم بازم میگم خدا بیامرزتش. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یه باشگاه دیگه تاج ساخت تو نظام آباد، هم باشگاه دیم و اینا رو ساخت تو بلوار الیزابت، یه باشگاه ساخت برای دخترها مجانی برن ورزش کنن، این کارشون مفید بود. بعدا تو ترکیه اصلا باشگاه تاج رو ساختن، ما میرفتیم ترکیه اونجا مجانی همه چی بهمون سرویس میدادن. دوستان متوجه شدید؟ کاری که خوب باشه ایشون میگه این کار خوب بوده مفید بوده، کاری که بد باشه میگن این کار بد بوده اشتباه بوده. مشکل دوستانی که ماها بهشون میگیم شاه اللهی یا مجاهد اینه که اینا کارهای غلط و اشتباه، مثل همین طرفدارای ترامپ، طرفدار ترامپ میگیم آقا این مثلا خانما رو اینجوری دستمالی میکنه فلان میکنه، میگه حتما یه چیزی اون میدونه شما نمیدونی، یعنی اصلا توهین میکنن به آدم که یعنی اون از ماها جلوتره، یه چیزی میفهمه ما نمیفهمیم. دوستان طرفدار پادشاهی خوب اشکالی نداره، من خیلی دوست دارم طرفدار نظام پادشاهی هستن، پادشاهی پارلمانی و ده رقم دیگه، ولی یه سریتون هستید شما شاه اللهی هستید. وقتی شاه اللهی کسی میشه یعنی از یک انسان یک بتی میسازین که این بت رو میکنید خدا. اولا اینجا کفر قائل میشین، یک. دوما یک موجود معمولی رو که دیدید بنده خدا 61 سالش بود شاه فوت شد، الان من شما 61 سال بله، یعنی تو سن ما بوده شاه مرده، شاهی که بهترین دکتر رو داشته، شاهی که دکترای خارجی داشته، شاهی که بهترین نمیدونم زندگی رو داشته. چرا؟ برای که اشکالاش رو کسی نمیتونست بهش بگه. آقا اومدن بهش گفتن مریضی، اینشون حتی به زن خودش نگفته، به نزدیکترین کس خودش نگفته، و شما اگه مریض باشی به کسی نگی خب کمک هم نمیتونی بگیری، درمان هم به موقع نمیتونی بگیری. این شد که شد، یه روزی خداییش خودتون شروع کنید تنهایی برید بشینید روبروی یک آینه ای بگید خب اگه این خوب، دیروز با یکی صحبت میکردم نوشته بود که حالا یه نوشته هست رو فیسبوک براتون میخونم، اجازه بدید ببخشید من چون شما گفتید آزاد باشیم با هم باید. من حالا براتون مینویسم اینجا، اینو نوشتم ببینید، نوشته بنا به گفته شاه، این رو آقای آریانپور برای یکی از دوستانش فرستاده بود، من دیدم موضوع خوبی نوشتن که فکر کنم این از خاطرات علم باشه. عرض کردم فلان افسر مطلبی را استدعا دارد، فرمودند اینها احساس نمی کنند که اگر من نسبت به یکی تبعیض قائل شوم یا بکنم چطور می توانم جواب این همه افسران ارتش را بدهم. عرض کردم هیچ کس چنین احساسی نمی کند، همه می گویند کار من انجام بشه و تمام، مملکت هم بر باد برود رفته. فرمودن این عیب کار ما شرقی هاست. دوستان نگاه کنید، ایشون میگه ما ایرانی ها دروغ میگیم، شاه میگه ما شرقی ها عیب داریم، این عیب کار ما شرقی هاست و منحصر به ایران هم نیست. حالا پدر سگ فرنگی به ما میگوید چرا دموکراسی ندارید، یا همین الان اگر من کنار بروم، ببینید شاه میدونسته، اگر من کنار بروم و بگویم خودتان یک رئیس جمهور انتخاب کنید، 35 میلیون نفر 35 میلیون رأی مختلف خواهند داد، یعنی هر کس خودش را رئیس جمهور خواهد دانست و به خود رأی خواهد داد. فکر میکنید اینو کی گفته شاه؟ دو سال قبل از انقلاب 1355. حالا جالب اینه، یه دوستی آمده که طرفدار پادشاهیه، نوشته بله آقای سوربی ملت ایران همونجوری که شما میگی کارش خرابه. میگم خب دوست عزیز، ملت ایران رو که از کره مریخ نیاوردن، این ملت ایران 57 سال دو تا پادشاهی که شما هی میگین ما کور بودیم، کچل بودیم، مرض داشتیم، این دو تا شاه اومدن ما رو درست کردن. چه درستی کردن؟ چه درستی کردن؟ آقا صاحب بعد یه جواب بهشون بدی، خیلی باز میخوام یه جواب بعد بهشون بدی، اگرم درست کردن وظیفهش بوده، حقوق میگرفتن. آقا من میگم اگه درست کردن من ازشون ممنونم، ولی خود این دوستان میان میگن نیست، خود این دوستان میان میگن نکرده، خود این دوستان میان میگن مردم نمک ناشناسن. میگم مردم نمک ناشناس رو کی درست کرده؟
حکومت من آقا اومدم آلمان سال 84، ایشون چون تو آلمان بوده میدونه 84 وقتی من اومدم، خب 5 سالم از انقلاب گذشته بود دیگه، کسی ترافیک لایت وای چرا خطر وای نمیساد، چرا قرمز انگار میکرد میرفت اینا. اومدم آلمان خب آدم نگران وای میسن که همو هتل تهران میمدم اون خیابون وای میسادم، میدیدم 2 صبح ماشینه میاد هیچ کس نیست اونجا. اون موقع هم هنوز اینجوری کامپیوترایز نشده بود، چون یادمه که آلمانیا حتی قبطه سیستم آمریکایی رو میخوردن که اینجا کامپیوتر بهت میگه اینور ماشین نیست، اینور که ماشین هست بره. میدیدم طرف وای میسه، باور کنید من به خودم میگفتم این دیوونه است، احمقه. ببینید منتالی یعنی روانی ما اینجوری پرورش پیدا کرد. خب این که میبینه چهار را به این بزرگی نه درختی مزاحم دیدش، نه میبینه که ستای دیگه هیچ کس نیست، چرا وای میسه؟ حالا یکم آلمانیم بهتر شد، دیدم شب توی آلمان آموزش رانندگی میده تو تیوی، میگم اه اینا که انقدر قشنگ رانندگی میکنن، توی خط رانندگی میکنن، بهشون باز آموزش میدن. ولی ما همین گواهینامه رو که دادن دستمون فکر میکنیم دیگه استاد درخ شدیم و دیگه خدا رم بنده نمیدونیم و هر کاری دلون میخواد انجام میدیم. خانم عزیز، آقای گرامی، اشکال داشت سیستم پادشاهی ایران، اشکال داشت. بله آقا رضا دیکتاتور بود، خوب بود، ولی وقتی درستش کردی که دیگه قرار نیست دیکتاتور باشی. شما دیکتاتور هستی، بچه تو صبح بیدار میکنی میفرسی مدرسه، بچه میره مدرسه با چشم گریه، شما دلت میسوزه تا از که این میاد خونه، ولی وقتی بچت شد 18 سالش که دیگه قرار نیست که شما هی ببری بذاری دانشگاه. درست. بچه رو آموزش دادی، پرورش دادی، حالا اون میره اینا با ما مثل یه مشتی آدم دیوانه. یه همین جمهوری اسلامی هم همین کار میکنه، جمهوری اسلامی هم میگه شماها نفهمین سفیه نادان هستید، منم من فقیه، منم دانا. چه فرقی میکنه با آقای چمنارا؟ اون روز گفت که قانون اساسی جمهوری اسلامی بهتر از قانون مشروطه ایرانه، و اگه میخواین بیاین اسمشو بردارید هر جا نوشته آیت الله بذارید شاه، هر جا تو اون نوشته شاه بذارید آیت الله، ببینید این قانونا چه دلیلشه. ببینید کپی زدن از جای دیگه، این کپی فرانسه از این آقای سازگارا. بله شما اون موقعی که انقلاب شد محسن اینجاست خونه شاه، این پشت آره همونجا تانک آبا رو دیدید؟ نه آره پشت اون هست. این دولت آمریکا بهش داده؟ نه میگه نه، یه آپارتمان خونه تنهاست کوچولوی. آره آقا ایشون با 20 دلار وارد ایران شد. والا همه ما ایرانی ها میگیم با 2 دلار اومدیم، با 8 دلار برگشتیم، ولی بعد همون باید مرسدس بنزمون داشته باشیم. بزرگترین لطمه بود که این قانون اساسی اول انقلاب همین بنی سعد و یزدی و اون قطبی اینا و... یه دسته بودن مال گروه اسلامی که شو به شما میگفتم ما ایران حالا 50 تا گروه داریم، الان 100 تا گروه هم بیشتر شدن از شدن. ایشون قانون اساسی حاضر فرانسه رو فقط 4-5 تا پرنسسشو همون موقع میگفتین شما بهشتی رجایی با هنر اینا دبیرستانا رو که اسم اینا بود، اون بهشتی رئیس این چیزا بود، اون بهشتی این دکتر منوچهر گنجی گوه های سوربی کتاب های درسی زمان شاه رو همین بهشتی و باهونه رو اینها می نوشتن. بله این ستا. خب دوستمون نوشته که من قبول ندارم، من میگم که شاه مردم و سرزمین ایران را نمی شناخت که گفت 35 میلیون رای، در حالی که خمینی ایرانیان را می شناخت و رای اسلامی از همان ایرانیان گرفت و همه همصدا فریاد زدن خمینی خمینی. من با شما هم عقیده هستم، شاه به دلیل اینکه پدرش اشتباه کرد گفت من اینو میفرستم بره خارج، حقیقتش اینجوری خودمونم میگفتیم، میگفتیم بچه‌مون بره سربازی آدم بشه، آدم. بعضی هم گفتن بره مرد بشه، بعضی هم گفتن بره سربازی آدم بشه. اولا ببینید یعنی خود آدم به خودش توهین میکنه، میگه من این بچه رو مثل یک حیوان درست کردم، حالا بره ارتش آدم بشه. این یک. شاه پدرش در سن 13 سالگی یا 11 سالگی فرستادش سوئد، گفته بر خیال خودش ببینم معلم فرستاده و نمیدونم بر سوئیس معلم همراهش فرستاده بود دار و دستک که این بره آدم بشه. این که رفته اونجا جر و دعوا و فوش و فضیحت اونا هم انداختنش بیرون.
خب معلومه که شما درست میگی، معلومه که شاه شناختی از مردم نداره و شاه فکر میکرد مردم حاضرن جونشون رو هم برای این بدن. آقای چمنارا بارها گفته، گفته شما از خودتون سوال کنید چگونه دو تا پادشاه از این مملکت میخوان برن بیرون، یه نفر نمیاد خودش بنداز جلو ماشین. خب حالا دوره رضا شاه هلیکوپتر و هواپیما نبوده، با ماشین رفته، ولی اگر چهار نفر میخوابیدن تو جاده این ماشین که نمیتونست از رو مردم رد بشه، میموند. دوره شاه هم که یه نفر اومد پوتینشو نمیدونم کفششو ماچ کنه، اینم بلندش کردن و شاه آماده به فرار همیشه میرفت. حالا مردم میدونم میگن آقای سوربی مهمون داری تو چرا حرف میزنی، من ساکت میشم شما صحبت. نه کاملا فرمایشتون درسته، صحبت اون زمان شد. بینندگان آسان یه چیزی در نظر بگیرین، آقای سوربی این مسائلی که عنوان میکنه واقعیته. از خودم میگم من که نگین شما رفیق بازی و اینا میکنین، نه این رسم و رسوم ها رو تو رو خدا بزنین کنه. من آدم روکی هم، تعارف هم با هیچ کی نداره، واقعیت رو میگم. آقای سوربی هم تا اونجایی که من میشناسم یه آدم روک، آدم های روک بیشتر موقع دشمن زیاد دارن، رفیق کم دارن. همیشه این قوانین ایرانه اینجوری که من به دست بودم. من پدرم رو اعدام کردن، دو تا برادرم رو اعدام کردن، این انقلاب جمهوری اسلامی این خدمتی بود که به ما، که مادرم هم از سر شکنجه کشته شد، مادرم که اصلا سیاست نمیدونه چیه، همیشه به من قسم میداد تو رو خدا از سیاست بیا بیرون، سیاست دروغ و کثیفه. ولی من اون هدفی داشتم در اون زمان شاه، خب بازی میکردم. من قرار دادم آقای صوبی 80,000 تومان بود، دو سال با باشگاه تاج بازی کنم. من دوست صمیمی داشتم، سفر ایران پاک بازیکن پرسپولیس، چون مهندس مخابرات پلم کار میکردیم تو چهار عباس آباد. بعدا میگو بیا برم این پرسپولیس. بعدا من التماس نمی کنم، من چون قبلش تو راهن بازی میکردم، از راهن اومدم تاج، از تاج رفتم تیم ملی جوانان که ماجرانی بود. اونجا هم خدا بیامرزه راکوف یه مربی خیلی خوبی بود، یه استادی بود که من اومدم خارج، تو آلمان باز دوره دیدمش، اون تو استرالیا بود، اومد آلمان من دید، روشن دید، من آدرخانی رو دید، پله هم بودیم اونجا، روشن اومد پله هم سرد. قدیمی همه رابطه دارین؟ بله، من با کسایی که الان رابطه دارم، آندرانیک اسکندریانه با پسرشه که من الان نیویورک، آره من لایسنسمو که گرفتم برای مربیگری اینترنشنال که بهتون دادم، مثلا این لایسنسی که دارم الان همون پسر خود آندرانی. شما وقتی میخوای مربی باشی باید این لایسنس به ایرانی همون جواز اجازه کار میشه حقیقتا، ولی ایشون کارهای چیزم انجام میده، فوتبال ایرانی یعنی، یا فوتبال ساکر، ساکر رو درس میدم. آره ساکر درس میدم. الان پسر آندرانیک الان مربی تیم کاسموس نیویورکه. و من از فعالیتام که بگم، من زمانشا دهه 50 شروع کردم، در برنامه‌های گذشته 10 سال پیش گفتن ما علاقه داشتم بفهمم باز کنیم چی میگذره. من یه ویدیویی برای شما زمینن دو روز پیش فرستادم که مردم میخواستن انقلاب کنن، اون ویدیو براتون فرستادم، نمیدونم گرفتین، که مردم ناراضی بودن. من سر بنزین 10 دلار بود، 10 ریال بود، شد 12,000. ما اعتراض کردیم، ما دانشجو بودیم، بلیت اتوبوس گرون شد، تازه بنزین سوپر انقدر من. بنزین معمولی فکر کنم نقل 6. بعد این ویدیوشو برای شما فرستادم. شما به حالا شما گفتید ببین هنوز چیز نیومده ها، و این ببینید اگه بیاد اینجا سیاه می‌نویسه اون ویدیو نیومده، اون ویدیو قدیمی هم نیومده. نه بعد از 12:30 که شما اینجا رسیدی زنگ زدی، ببینید نوشته 12:29، 12:30 به من رسیده، هنوز نیومده. شاید این تلفن شما چون مال نیویورک باید بره نیویورک، 4 ساعت تو میکشه تو بیا. بجد صبح گرامی. بعدن اینجوری شد که من علاقه داشتم یه ذره خب ذات همه جوانا اینه همه اون موقع شوق دانشجو. پدرم میگفت
سر به سر من نمیذاشت، نه چون کسی من هم بود از دوستاتون که مثلا تشویقتون کنه بیا نگاه کن یا این کتابو بگی بخونیم اینا؟ آره دوستای دانشگاهی مثلا چیز خلدری بود تو باشکتاش بود و آدرخانی. آدرخانی گفت من دیگه اینجا نمیمونم، قراردادش تموم شد، من گفت من میرم آلمان. منم چند سال قبل از انقلاب بوده؟ خیلی دوستان، 53. دوستان اینایی که میگن ما پاسپورتمون هر جا میذاشتیم اینجوری، اینایی که میگن دوره شاه ایران بهشت بر این بود، گوش کنید، جوون ایرانی که اینا جز به جوونای موفق بودن، ورزشکار بودن، پولدار بودن، یعنی 80,000 تومانی که ایشون میگه، بنده تا سال 1355-56 هم حقوقم به 4,000 تومن نرسید، ولی اینا 80,000 تومن بهشون قرارداد میبستن، بعد حالا میشناسنشون و هر جا میرن احترام و اینا بمانند، ولی آرزوشون چی بوده؟ که بلندشن از اون ایران برن کجا؟ برن اروپا. چون من دوست دیگه مثلا ناصر اجازی هم موقع که بازی میکردیم تو باشگاه تاج باز دوباره فرستادم آشد صحبی ناصر اجازی اومد. این یکی اومد به این یکی شماره فرستادم 2-5. بله بعدن ناصر اجازی هم انگلیس بهش آفر داده بود، میگم من از ایران نمیرم، میگم بیکاری نمیری؟ این یکی اومد اون یکی رو این نفشه همه رو فرستادم. حالا میاد اون عکس آفیستون هم فرستادم، اون بینندتون گفته بود شما چند تا کامرا داری 100 نفر اینجا کار میکنن، یا آقای صوری با زحمت اینجا رو درست میکنه. بله اجازه بدید من به دوستان بگم وقتی که آقای بهرامی اومد، چون دفعه قبل که اومد خب ما سیستم دیگه ای داشتیم، اینجا تلویزیون ها مانیتور زیادتری بود، وسایل به اصطلاح چیزای دیجیتال کمتر بود و اینها، امروز اولی که آمدن گفتن که من میخوام اول یه عکسی از اینجا بگیرم که به دوستان نشون بدم که این سربی واقعا خودش تنهاست. الان هم که کسی اینجا نیست، من هستم و شما هستیم و میبینید دیگه بالاخره زحمت زیاد میکشه، عکس های یکی پس از دیگری داره میاد، مثل که شما کلید سند نزده بود. نه به یه شماره دیگه فرستاده بودم، اون ایمیلت فرستاده هم به اونی که من به شما زنگ زدم فرستاده، اون تلفن معمولیه. این آفیس آقای سوربیه چجوری زحمت میکشه. بذار نه اینه برای دوستانم یه نشونی بدم، اینجا 4-3 بقیهش نه این برای چون شما نشسته بودی نمیگرفته. آره این کامرایس اینه دوست، وقتی من خواستم بیام این ور حاضر بشم این وسایل روشن کنم و اینا، این دوربین ما هست، چراغا این پشته و این سیستمی هست که به شما گفتم به جای 14 نفر کار میکنه و اتفاقا من نمایندگی فروش این سیستم رو دارم که وید بلاستر هست، شما هم میتونید، منم شدم مثل ترامپ وسط این بگیر دیروز وایساده تبلیغ گلف چیزش میکنه تو نیوجرسی. عجب دیوانه ای این واقعا. این من باش یه بار معامله کردم. ای بابا نگی پولتو خود ندادا. آره ندادا. زنگ بزن به یکی از این تلویزیون ها. نه خیلی آمدن پلوم. اجازه بدیم باز این یه عکس دیگه گرفته ایشون. اینم خودم هستم و این اتفاقا کسایی که از قبل منو میشناسن احتمالا این کتابخونه کوچولوی پشت سر من رو دیدن، حتی آقای میبودی میگه این پارچه سبز و من بهش میگم پرده تزیه، اینو ننداز این بهتره. بعد گفتم خب پس چرا خودتون میندازین و استفاده میکنین؟ اینه دوستان تمامه. شما هم هر جای دنیا که باشید میتونید این سیستم رو داشته باشید، براتون نصبش میکنم، یادتون میدم را کار بیفته، با 3 تا کلیک این ماوس رو که برمیدارید، 1 بازش میکنید، 2 استارت میکنید، 3 استاپ میکنید. والا از روشن کردن نمیدونم آوین و گاز و اینا توستر راست میکنید. خب بین اکس های هم که میبینین اون سمت راست همه اکس های پرزیدنت های امریکا، بوش، کلینتون. بله و... اینایی که متاسفانه یا خوشبختانه من تا یه زمانی با دوستمون کار میکردم رفتم با اینا عکس گرفت، اول نمیگرفتم، بعدن دوستان گفتن آقا تو چرا عکس نمیگیری؟ گفتم آخه اینا مثل ما هستن. گفتن نه آقا تو کالیفرنیا نمیدونم یکی رفته مثلا با شهردار شیرازی هست، اتفاقا کلیمی هم شهری ما، آره یه عکس گرفته بزرگش کرده نمیدونم.
گفتم خب که چی؟ آخه اینا هم نه چیز میگیرن، امتیاز میگیرن. خلاصه ما هم اینا رو گرفتیم. ولی یه چیز بهتون بگم، هرچی بیشتر با اینا نزدیک شدم، بیشتر باشون کار کردم، دیدم این آدم ها پلیدتر، کثیف‌تر، و به همین خاطر الان چند سال دیگه اصلا تو این کارهای سیاسی آمریکایی اینا نمیرم. روزی که من میرم از یه تولد فیلم برداری میکنم، از یه عروسی فیلم برداری میکنم، اینقدر خوشحال میشم که یه زوج جوانی با هم ازدواج کردن. من به دوستانم میگم، میگم منم مثل آخوندا و مثل پدر روحانی ها از تولد تا مرگ همراهتونم. به بعضی ها میگم من بعد از مرگم میام از مموریالتون فیلم میبینم. در اصل عکسی که فرستادید از زندان اوینم، نقاشی که خود ایشون کرده اینجا دوستان دارید میبینید که این لازم به توضیح هست. حالا اون مسائل رو فعلا کنار بذاریم، اون مسائل رو نگم حالا. نه، تا این عکس رسیده دارن دوستان میبینن روی صفحه، درباره این عکس صحبت کنید که این چیه. اتفاقا تو یکی از فیلمایی که نشون میدن و به اصطلاح جمهوری اسلامی استفاده میکنه که ببینید دوره شاه اینجوری بوده و زندانا اینجوری، من این حالتی که شما میگید به صورت مهندسای آلمانه این زندان ساختن. اتفاقا من با این دوستان شاه اللهی میگم آقا خانم، شما که میگی زندانی سیاسی آزاد باید گردد، اصلا این زندانی سیاسی ما نباید داشته باشیم، چیزی به اسم زندان سیاسی نباید داشته باشیم. بعد کی ساخت این زندان اوین رو؟ کی ساخت؟ از خودتون سوال کنید روزی که ساختن دلیلش چی بود؟ از روز اول دلیلش این بود که این زندان اوین برای سیاسی بود، و الا اون زندان قصر رو نمیدونم زندانای دیگه وجود داشته. اونا ساختن، اینا دارن ازش استفاده میکنن. اون قصر هم برای سیاسی ها مصب میکردن. بند دو و سه مال زندانی های سیاسی بود، میبردن تای زندان که اونجا اگه میخواین از اینجا شروع کنم من نشون اون حرفم دیگه چیز بشه باشه، یا همین از این عکس نگاه کنیم ببینیم. آخه بعد برگردم شکنجه ها داشتم میگفتم بهتون، میخواین اینو بعدم بگم یا چون این برمیگرده به مجاهدین تو نمیخوام دعوا بشه. نه ما دعوایی نداریم، شما داری حرف میزنی، اگه اونا حرف میگن که برخلافش گفتن شما بیان بگن. یه سری واقعیت ها رو میخوام بعد از اون حرفا بگم. اوکی، هر جور میلید شما. من این نشون میدم گفتین گرفتن، پس بذارید من این عکسشو بگیرم. بله خب شما حرفتو بزن. من اون موقع که منو گرفتن دهه 50 بود، گفتین از دوستاتو بگو، اینا دوستان بودن، اینا موف کردن آلمان. آقای عادل‌خانی بود رفت آلمان، آقای راکوف اینا بودن که راکوف به دوره من نمیخوره، اینا اومدن اروپا. بعدا من تو دانشگاه پلی‌تکنیک بودم، کارمند مخابرات، مهندس مخابرات. ببخشید اینایی که رفتن دیگه قصدشون بود که برای اونجا بمونن. موندن. بله و موندن. یعنی اگه شاه هم مونده بود اینا برگشت نداشتن، اینا دیگه میخواستن. بعدا اینا گفتن این مملکت یا باید فامیلت اون بالا باشه. حالا ایاتون باشه 10 سال پیش اینجا بودم خدمت شما، یه بینندتون گفت شما برادرتون تیم ثابته، به شما رو هم گرفتم. آقا برادر هر کی باشه گرفتن. آقا پارتی آقای سخایی، منوچهر سخایی رو گرفته بودن، برادرش سرهنگ بوده، اونم گرفته بودن. من خدا دبیر بوده سخایی، ولی نه برادر، ولی گرفت خودش دبیر بود، ولی خودش گرایش پیدا کرد. خیلی هنرمنده بودن گرایش پیدا کردن، مثلا خیلی هم بودن. من با فرهاد خیلی دوست بودم، خواننده، با فرید فروغی چند بار میتش کرده بودم از طریق دوستای دیگه هم، از طریق ستار و با ناصر اجازی، اینا آمده رفت داشتیم، مثلا میرفتیم هتل قو دور هم جمع میشدیم همگی دیگه، همه همسن و سال و اینها، دوست چیزی زیاد داشتم، ولی رفیق خیلی کم داشتم، رفیق یکی دوتا بیشتر نداشتم تا به اینجا اومدم یا از ایران خارج شدم. وقتی که منو گرفتم بردن ساواک، آقای سوربی بردن همین خونه سرهنگ زیبایی، اگه خواستیم میتونی اینو نشون بدی که من اصلا توضیح بدم. این عکس هم باید بچرخونیم چون شما روی چیز گرفتیم. میتونیم من رو الان درست میکنم نشون بدم؟ نه اجازه بدیم اینجا اینو میذارم شماره 4، الان اینجا براتون میارم. خب مثلا ما این کاری که میکنیم، تلویزیون های دیگه حتما دیدید صدا میزنه آقای مهندس عکس شماره 26 رو نشون بده. ما
ما خودمون عکس میگیریم، خودمونم میفرستیم اونجا، خودمونم به شما توضیح میدیم. این شماره 4 بود که فقط بذارید بچرخونمش که دوستان، آره اینجوری بهتر شد. من میتونم شما روی نشون بدم، توضیح بدم؟ بله، حالا بذارید من بهتون میگم چجوری. شما روی اون که توضیح بدید، من برای دوستان این ماوس رو میبرم که ببینن کجا هست. بله شما بگید دوستان. اولا این چیزی بوده که آقای بهرامی از اون چیزی که یادش بوده از جوانی و اینها کشیده. این چیه؟ این خیابون تخت جمشیده. بله این چهارگوشه که میبینین، این بیمارستان 502 ارتش. بله این خیابون بهاره. این خیابون بهاره. این گردر که میبینین در شماره 2 امجدی است که زمین تنیسه. این چهارگوشه هم که میبینین، این استادیوم ژیملاستیکه. این خیابونی که اینجا باشه میره به جلو در شماره 1 که اینجا یه حموم عمومی بود، یه فروشگاه محلاتی بود، اسمش محلاتی بود، برای ما کفشای ورزشی میورد، کفش آدیداس اینا. این درجه یکشو داشت. یه آب میبگیری هم بغل این حمومیه بود. ما تو این امجدیه که بازی میکردیم دوش نداشتیم آقا سوزی، فلکه نداشتیم. بله شیر فلکه ما داشتیم. شیر فلکه یه آقای که بود مسئول اونجا بود با انبار دست میومد این فلکه ها رو باز میومد. ما دیگه سرمونو درد نمیوردیم، میرفتیم این همون نمره باش اینجا برای اون از این آب میبگیری آب میبیه میابر شیر رو با خورما میگفتیم بعد از بازی میرفتیم زیر دوش که مردم هم تماشاچی ها میومدن از همون امضا میخواستن. این شرط داشت. حالا من از دانشگاه پلی‌تکنیک گرفتم، خیابون تخت جمشید اومد میره تو این بیمارستان. این خطه که میبینین کشیدن زیر خیابونه، این زیر خیابون تونله. شاید جناب آقای سرهنگ عقیلی بود دقیقا میگن من چی میگن. این خونه سرهنگ زیباییه. سرهنگ زیبایی. این خونه کوچیک رو میبینی، این چهارگوشه رو که میبینی، اینجا مدرسه بوده قبلا، بعدن کردن شکنجگاه. این مدرسه رو بستن. اون شاه اللهی ها که میگن شاه چه کارایی کرد بگیم، این مدرسه رو میبندن به روی مردم، شکنجگاهش میکنن. این سرهنگ زیبایی خود سوربی دست نداشت. اگه شما تو خیابون میدیدیش میخواستی بهش 5000 کمک کنی. بعدم ما رو میوردن اینجا. من گفتم از صندلی داغ شما نمیترسم، شما دوستین. این صندلی که اسمش اومد، من از پریشب فکرشو میکردم، یاد اون صندلی میافتادم. ما بهش میگفتیم صندلی چه کنم. شما بینندگانی که الان دارین تماشا میکنین، نقشه رو توضیح دادم دیگه. این گاراژ هم که میبینین بعدم راجبش براتون توضیح میدم این گاراژ جریانش چیه. اینجا هم یه کوچه است، اینجا هم یه قنادی بود. این خیابون بهاره، هنوز نرسیده به روزولت و 25 شهری برای اینا. این در امجدی شماره 2 بعدن آقایی که شما باشین ما رو میبردن اون تو. این صندلی چه کنم دو تا دسته داشت، این دسته رو میبستن بدن تو لخ میکردن با یه شورت. بعضی وقتا شورتت هم در میاوردن مثل صندلی های آفیس. بله. ما بهش میگفتیم صندلی چوبی. که میگفتن چه کنم، اون دفعه من براتون توضیح دادم، به سر سینا جای حساس بدن برق لو ولتاژ بطری میزدن میلرزوندنت. بعدن بهتون گفتم یه چیز دیگه داشتیم بهش میگفتن آپولو. بله. شما فرض کنین قابلمه که شما آبگوش توش درست میکنین، میذاشتن تو سرت، موزیکو اینقدر زیاد میکردن میخواستی 2 ساعته خودتو بکشی. به این حالت میشه. یه موقعی که انقلاب شد من همه اینا رو رفتم اینا رو رو دیوار نوشتم برای مردم که بدونن اینجا چی بود. یه چیز دیگه هم بود، تختایی که بود برای سربازی. شما این میگین تو پادگان شیراز سربازی، اون تخته سربازی قدیم تسمه های آهنی بود. به این تخته هم میگفتن سیخ کباب. میخوابوندن لخت، اینو سیم برق میزدن پشت بدنت کباب میشه. و راجبه این گاراژی که گفتم،
از بغل این قنادی آدما رو می آوردن. شما گاراژ ماشین میاری، این گاراژ یه دریچه وسط گاراژ بود به اندازه یه متر در یه متر، چه گود مکانیکا توش پر آب بود، شما باورتون نمیشه آقای سوربی. حالا زندان اوینو براتون، اینو که من از نیویورک داشتم میامدم خدمت آقای سوربی، تو ماشین همینجوری میکشیدم میامدم که برای شما بینندگان توضیح بدم جناب شاه دستش درد نکنه، فقط برای ما درس مدرسه باز نکرده، دانشگاه باز نکرده، شکنجهگاه باز کرده، زندان اوینم درست کرده. و این گاراژه آدمو که میوردم مینداختن اون تو، آش خود صوبی این دریچه رو بلند میکردم میبستم، فقط شما جای نفس کشیدن اینجا فکر کنم باشه، این دری که میبستن التباس. همین کاری که الان آمریکا میکنه، شکنجه میده. اینا دوره دیده بودن، وادر بورد اونا اونجوری میکنه. اینا دوره دیده بودن توی موساد اسرائیل دوره دیده بودن، همینجا اسرائیلی که امروز با نیم ساعته شما فاصله داره، همین اسرائیلی که امروز 70 سالش هست اون موقع 40 سال پیش 30 ساله بوده، ولی از همه کشورها از لحاظ شکنجه و سازمان جاسوسی اینها جلو افتاده بوده. اینا دوستان کلیمی هستن که میگن ما قوم منتخب خدا هستیم، ما قوم برگزیده هستیم، chosen people. دوستان این آقای نتانیاهو، نتانیاهو وقتی میاد، یک کسیه که برادرش هم کشته شده، برادرش تو جنگ کشته شده، این دیوانه جنگیه، یعنی اینو اگه یه جایی بشونن 5 تا 4 تا دکتر آزمایش کنن، اینو میندازن توی یه جایی در رو میبندن که این نیاد تو خیابون، خطرناکه. متاسفانه شد حالا صدر اعظم و نخست وزیر اسرائیل، بعد مردم دنیا هم چجوری برای اسرائیل احترام قائلن، اسرائیلی که مامورای ساواک ایران آموزش میداده چجوری جوانای خودتون شکنجه کنه. جوانه چه کار کرده؟ یک کتابی میخواسته بخونه، فقط میخواستی 4 تا کتاب بخونی معلومات اضافه بشه. و ضمناً اون الان شنیدم چند تا ساواکی اومدن، آقا من رئیس کمیته سوم بودم، رئیس کمیته دوم بودم. آقا چجوری جرأت میکنی میای تو تیوی اینجوری میگی؟ من نمیدونم مردم ما چشون شده، اصلا نمیدونم چه گذشت به سر این جوونا. محروم گل سرخی، بعضی هم میخوام بهش ببندم بگن این چپی بوده، اصلا هم چپی نبوده. نه دیگه، اون که تو دادگاهش گفت مولای ما حسین و علی و اینا، میخوام بگم چپی ها، میخوام بگم ما چپی بود، اصلا هم چپی نبود. آقای صوبی من به واقعیت بگم، این تنها خدمتی که به ایرانیا کرد و به زندانی سیاسی، فقط سلول انفرادی از ایران ریشه‌شو کند اون موقع. این آقا رو من الان نشون دادم دوستان، آقای احمد فراستی با افتخار میاد. جالب اینه که بی بی سی میارتش، بعد اونایی که شکنجه شدن توسط این آقا میان، این آقا میگه خب این شکنجه هایی که اینا میگن درسته ولی لازم بوده. و این چیزی که شما گفتید خیلی قشنگه، ما چه ملتی هستیم که اینا رو تحمل میکنیم، ما چه ملتی هستیم که پرویز ثابتی رو تحمل میکنیم که بیاد کتاب بنویسه راجع به دوران زندگیش بگه، کسی که دخترش اینجا، البته خدا کنه حالا هرچی این پدرش آدم کشت و شکنجه داد، دخترش در راه خدمت به انسانیت، کمک به دیگران، دانشمنده دخترش پریسا یه چیزی همچین چیزی، خانم ثابتی، و ایشون درست میگه. و همه اینها دلیلی میشه که ما از آخوندها بیشتر متنفر باشیم. چرا؟ اگه این آخوندها اینقدر وجدان داشتن، اگه این آخوندها اینقدر به مردم آزادی میدادن، اینا جرأت نمیکردن از تو سوراخاشون بیان بیرون. قولتون میدم همین آقای فراستی اگر شده بود ریش بذاره، چشمشو جراحی کنه، کلاگیس بذاره، کلا بذاره سرش، اینجوری نمیباید عکسشو بذاره اینجا، اینجوری نمیباید با افتخار عکس آقای نصیری رو بذاره اینجا. برید تو فیسبوک ببینید
اینجوری نمیمد توی تلویزیون ها مصاحبه کنه و بگه بله ما خوب کردیم که شکنجه کردیم. پدر سوخته، اگه شکنجه تو مؤثر بود که مملکت به اینجا نمیافتاد. نشون داد که شما خرابش کردین. چیزی رو که خراب بود به جای این که بگید این کار اشتباه هست بیان درست کنیم، به به و چه چه کردین. من بلدم چه کار کنم. میخوای این جوون صدا نده؟ من پای شما رو دیدم اون دفعه، ببریم شکنجهش بدیم. میخوای اینجا رای دور رای همه جایی ببینی اینا آرش زده اینجا رو ببینی، این بخیار رو و این ابرو رو ببینی، اینا حسینی زده. بله، چشمش رو نگاه میکنی الان بعد از چند سال هنوز معلومه که اینا حسینی زده. اون رسولی، اینا شکنجگرایی بودن که فقط میخواستن اعتراف بگیرن. من به اینجا که رسیدیم همین نصیری، من یاد پدرم افتادم، گفت خدا بیامرزه تیه بود، تنها کسی بود که یک کشیده تو گوشه ایشون زده بود. بره. چه روزی فرح ولیت رو به دنیا میاره، چارای مولوی بیمارستان اونجا به دنیا میاره، یک کادیلاک قرمز داشته ایشون، پارک میکنه جلو بیمارستان. ایشون رئیس مسئول نظامی اونجا بوده، اون موقع درجه سرهنگ بوده، سرهنگ یا سرگرد بوده. میگه این ماشینه که مردم میترسن، میگن مال طیبه، این همه مردم رو میبینی گل آوردن، مال ایشونه، غلط کرده، نمیتونه اینجا بذاره. پدرم میگه اومد یک کشیدم تو گوش این زد. این کینه ای که از اون موقع این به طیب داشت، طیبو طیبو چیز کرد که این یه آدم کشته، در زمانش شد رئیس ساواک، بعدا اعدامش کرد. ما نبودیم ولی پدرم برام تعریف کرده. خب حالا ما دلمون میسوزه که اینم بدون محاکمه اعدام شد، ولی خب بابا ما ضرب المثل داریم، ای کشت کرا کشتی تا کشت شوی زار. اینا هم ظلم کردن به مردم که یه دفعه اونجوری بعد از انقلاب نمیدونم بدون هیچ چیزی اینا رو بکشن. شبم تو تلویزیون نشون دادن با افتخار آقای دکتر نوری زاده هم بره بالای پشت بام مدرسه علوی فیلم بگیره و گزارش بده و بیاد خبر بله کشته شدن این تیمسار، کشته شدن اون تیمسار رو بده. اینا دوستان اشتباه کردن. وقتی یکی اشتباه کرد شما نمیتونی بگی حالا اون یه اشتباهی کرده شما ببخشش. من یه اشتباه میکنم، مستم میام میشینم پشت ماشین میزنم یه سری بچه که شب رفتن بسکتبال بازی کردن میکشم، 16 تا خانواده رو داغدار میکنم. آیا شما واقعا اگر پدر و مادر یکی از این بچه ها باشید میگید آقای سوری اشتباه کوچیکی کرد؟ به جایی که زنگ بزنه با اوبر و تاکسی بره خونشون. تازه الان اون یه چیز معمولیه که برای هر کس ممکن اتفاق بیفته، ولی اینا افتخار میکنن که رفتن اسرائیل دوره شکنجهگری دیدن، رفتن نمیدونم. من همینجوری که میگفتم میره کلمه تو. بعدش ما رو بردن خونه این سرنگ زیبایی، بعد مشمال حسابی. چرا میبردن خونه اون؟ یعنی حقیقتا این اونجا زندگی نمی کرده از بس ساعت. حالا بهتون میگم کجا، من دقیقا میدونم، ما اون تحقیقات کردم بعدا شرق غرب زندگی میکرد. ولی شما بهتون گفته بودم اون خنجک داشت مثل این هوک، بعد اینج قلاب که خون. من بهش میگم دوزای دریایی، من اسمش اینو گذاشته بودن، اسم این سرنگ زیبایی گذاشته بودن بروسلی. فیلم بروسلی اجدا وارد میشود. بله. وقتی که این چنگک رو میذاش، من بهتون اینجا رو نشون دادم، این چنگک رو میذاش این یکی رو میکشیش، یا شکنجه بدجوری میزدش یا میکشت. من خیلی کسا رو شنیدم از همسلولیام که اینجا اسمشون رو حالا میارم، هم سلولیم تو رارو دکتر سامی بود که این مجاهدین اول انقلاب، انقلاب که شد این شد رئیس آموزش پرورش، وزیر آموزش پرورش، هفته اول کشتنش، از زندان که آزاد شد شد وزیر آموزش پرورش، انقلاب شد دوره بختیار، انقلاب شد بعدش که بازرگان بود رئیس جمهور شده بود این شد وزیر آموزش پرورش. هفته اول کشتنش، مجاهدین چون مخالف اینا بود، مجاهدین ترورش کردن، یعنی ترور شخصی. آره اون موقعی که تو زندان چه خیلی مدرک داشت از مجاهدین، راجع به مجاهدین که میشن حالا میگن، اینا جبهه آزادی بخش بودن،
همین رجبی هم دو سال دانشگاه درس خوند، دانشگاهش تموم نکرده بود، حالا به اونجا هم میرسید. بعدن آقایی که شما بشین ما رو گرفتن، بعد از 3 ماه آزاد کردن. من یه مدت دیگه قراردادم مونده بود، بازی تاج پرسپولیس بود، ما برفتیم میدون استادیوم آریامر تو اونجا مسابقه بود، ما هم بازی داشتیم. من اون روز بازی نمی کردم، سوراخ‌کن نشسته بودم تو رزفا. بعد 3-1 ما بردیم. اون روز فرهاد آهنگ جمعه ها رو خونده بود که این اسفندیار منفردزاده این آهنگش رو چیز کرده بود. به اونم میگم براتون راجع به اون که راننده وانت بود، یه دفعه با بی ام دبلیو اومد بیرون از ساواک منفردزاده. بله، حالا به اونجا هم میرسم، دونه به دونه شون توضیح میدم براتون. بعد از بازی که تموم شد، من رفتم سوار ماشینم بشم که برم، اجازه گفت منو میرسونی؟ گفتم آره. ماشین نیبرده بود، با سرویس نمیخواستیم بریم با اتوبوس. من گفتم من سری میرم، من یه 2002 داشتم قدیمی. شما همین الان سری رانندگی میکنی؟ رفتیم با ایشون نهار بخوریم بیایم، سیستم خوبیه برای وزن کم کردن. آفای بلاش. بعدن من رفتم که برسونم، بعدن دو تا ساواکی اومدن دست ما رو پشت گرفتن و لباس همون جوری هم بود، گرم کنم تا گرم کن. ولی اونجا استادیوم آزادی دوش داشتیم، حداقل دوش گرفته بودن، آماده شده بودیم که ببرن حسابی مشتمالمون بدن، چون دوش هم گرفتیم دیگه خیالت راحت بشه. تو زندان بین هفته یه بار فقط. بعدن میگم خدا پدر گل سرخی بمرسه، چون گل سرخی بود زندان سلول انفرادی و برداشتن. چون اون که دادگاهش علنی بود، برای دادگاهش علنی بود، از تمام دنیا اومده بودن. ببخشید، میشه گفت یکم کردیتشو باید به دکتر منوچهر گنجی بدید، چون دکتر منوچهر گنجی اینجا تو نیویورک بوده قبل از اینکه بشه وزیر. این پیشنهاد میکنه، حالا که اینقدر سر و صدا هست، صحبت درباره شکنجه و اینا هست، خب ما یه سری نمایندگان سازمان ملل صلیب سرخ و اینا رو دعوت کنیم بیاین نشون بدیم. خب معلومه دیگه، وقتی هم دعوت میکنن بالاخره به اونا میرسن، راضی نگهشون میدارن، لابد یه هفته شکنجهشون نمیدن. اینجا بهتون بگم همین دفتر بهمون دادن، یه مداد بهمون دادن، آقا افتخاره، مداد به ما دادن. ما میدونستیم چیکار میکردیم تو این زندان، چه خبرهای رد به در میکردیم. بله دوستان ببخشید، بذارید من یه چیز رو صحیح کنم، چون گفتم ایشون رانندگیش اینجوریه. اینا که نیویورک هستن، خب رانندگیشون به نسبت ما خیلی همیشه مثل عجله دارن و اینا، راننده خوبی هم هستن. ماها که اینجا هستیم به نسبت مثلا اینایی که وایومینگ هستن، ما بریم اونجا اینا به اون میگن اینا دیوونه هستن، اونا خیلی لیبک و ایزی هستن. اینو از شما عذر میخوام. این نه، در رابطه با این کاغذ و کتاب، باز دوستان متوجه باشید، ما اگر یه چیزی میگیم، داریم میگیم که بابا اون بد بود، حالا اینا بدترن، نمیگیم که اینا خوبن. ایشون میگه به ما یه کتاب داد، یه دفتر دادن و یه خودکار دادن، مداد دادن، خوشحال شدیم. الان در جمهوری اسلامی، الان که نه، چند سال پیش بود، آقای اکبر گنجی 149 صفحه منیفست، یعنی چی؟ اساسنامه میفرسته بیرون. آقای چیز کتاب چاپ میکنه میده بیرون، همین آقای فخرآور دوستاش ویدیو ضبط میکنن میدن بیرون. نمیگیم اینا خوبن، میخوایم بهتون بگیم که شاه اشتباه کرد. ای کاش من یک قدرت رو داشتم، میتونستم روحش رو حاضر کنم بگم آقای شاه، اگر دوباره میشدی 20 سالت 21 2 سالت، انگلیسی ها میمدن سراغت، میگفتن باباتو میخوایم بکنیم بیرون، تو بشو شاه، چه کار میکردی؟ مطمئنم اولش میگفت بهشون، میگفتم پدر سوخته ها، شما که با پدر من این کار کردید، با من چه خواهید کرد؟ پس من با پدرم میرم. این اولش. دومش، منی که میومدم با ماشین روی باز، مردم ماشین رو میخواستن ببرن بالا از بس منو دوست داشتن، به خاطری که یه احمقی یا یه کسی ناراضی اومده یه تیر زده، اونم به من نخورده، نمیمدم یه بازداشتگاه بزرگ درست کنم. شاه آزادی اجتماعی داده بود، بله، مینیجوب میتونست اصلا بره بالا، اصلا شما مینیجوب هم نپوش، با شورت بیا، بله، آزادی سیاسی نبود دوستان،
آزادی سیاسی نبود. همین امروز که اینا آزادی سیاسی نیست، اجتماعی نیست، تو تاکسی میشینی فوش میدن، تو اتوبوس میشینی فوش میدن. اون موقع شما از همه میترسیدی. راستی من یک تبریکی دارم اینجا، شما بخون ببینید من چی نوشتم. تبریک به وزارت اطلاعات و تمام آخوندا که ما همه جاسوس هستیم. من یک شنبه شب یه جای مهمون بودم، 50-60 ایرانی، ایرانیای قدیمی که مثلا خیلی هاشون منو که میبینن میگن ما با داداشان هم کلاس بودیم، و برای من واقعا باعث ننگ و خجالت بود که هر کسی با من حرف میزد میرفت اونور، اون نفر بعدی میمد میگو این که میدونی مأمور جمهوری اسلامی، میگو آقا به منم میگن مأمور جمهوری اسلامی، و به شما اون یکی دیگه گفت مأمور جمهوری اسلامی. دوستان نکنید اینجوری تو دام وزارت اطلاعات نیفتید که اینا همه رو مجانی کردن مأمورای خودشون. بله شما رو گرفتن از ما گرفتم، بعدن دوشم گرفتی آماده، دوشم گرفتی آماده، به ناصر گفتم، حسن روشن هم بود. بعدن آقای مجدعی هم رایت نداشت، مسعود مجدعی، من بگم شاید دیگران بدونن اسمشون. بعدن اینا سوار ماشین من شدن رفتم، ما رفتیم، من گفتم به پدرم خبر بدین همین. بعدن تیمسار خسروانی فهمید و زنگ زد ما را بردن دیگه، این دفعه نبردن، بردن کمیته دوم. کمیته دوم این جاده قدیمه که میرفتین حسینیه ارشاد بود، بعدن کمیته دوم اونجا بود، میرفتین دست چپ که برین سلطنت دوله، اولین کوچه یه جایی مخفی بود، یه در گاراژی بود، با یه ماشین اس اس دو در. چطور اینا ماشین اس اس مصرف میکردن، دو جای اس اس که اینجا جی تی بهش میگن، تون میره، مثل دو در، شکلش مثل فورد ماستانگ، ولی مال چه میگن دو در که نتونید ما فرار نتونیم بکنیم. دو تا در داشت، دو تا هم معمول جلو میشستن، شما رو میندازن عقب، بله دیگه گیری. اونجا که رسیدن دیگه ما رو بسته بودن، یه ذره مشتمال دادن اونجا که دیدن تو همین مشتمال نگه دار، اجازه بده بریم آلمان، از دکتر شهرام ایران بومی تشکر کنیم، چقدر قشنگ ایشون نوشته. نوشته قوانین میتوانند گاهی خوب و گاهی بد باشند، عالی ترین ارزش یک جامعه انسانی ایستادگی در برابر قوانین بد و نافرمانی مدنی از آنها می باشد. هفته پیش که این ماجرای ترامپ و فوتبالیستا که چرا وای میسن موقع سرود و اینها، یه دوستی که خیلی وقت هم هست اینجا هست، اصلا آمریکا درس خونده و تگزاس، برای من گفت آقای سربی اینا غیر قانونی این کار میکنن. گفتم آقای جورج واشنگتن و آمریکایی هم غیر قانونی آمریکا رو آمریکا کردن، آقای مارتل لوتر کینگ هم غیر قانونی راه پیمایی کرد. ممنونم آقای دکتر شهرام ایران بومی، ایشون فرانکفورت آلمانه. اگه رفتی آلمان حتما به ایشون یه سری بزن، کیسایی رو قبول میکنه، کمکایی به ایرانی ها میکنه. شوهرم من اونجاست، بله ایشون بگم، پرویز سنی، پرویز سنی تو کار ماشینه ولی خیلی کمک ایرانی ها میکنه که بیکارن، چون ایشون مقیم آلمانه، من خودم پاس آلمانی دارم. بذار من یه چیزی نقل این بگم، وقتی که ایشون آلمان بوده میگه ایرانی ها میومدن، خب فروشگاه ها، ما هنوز یه فروشگاه بقالی یه ویترین این جلو بود، میگفتیم مشتلی مثلا نیم چقدر یه سیر پنیر بده، اونم پولمونه میگرف اول بعد بهمون پنیر میداد. ایرانی ها اومدن تو سوپرمارکت ها و تو فروشگاه ها، نه دری نه پیکری، بعض وقتا بالا ور میداشتی باید میرفتی پایین پول میدادی. میگه چپ و راست ایرانی ها رو میگرفتن که این آقا یا خانم پول نداده جنس رو برده بیرون. گفت کار ما شده بود میومدیم برای اینا تعریف میکردیم که این ملت ایران، این فرزندان کوروش، این درستکاران، این نیکوکاران، از بس تو مملکت خوبی زندگی میکنن که طرف میره وسائل رو ور میداره از فروشگاه، میره دو هفته دیگه میاد میگه آقا مثلا من یه خودکار از اینجا بردم، پولشو میده. اینا اصلا فکر نمیکنن که این دزدیه، فعلا بردن که بیان پولش بدن. که میگه بابا رئیس پلیس رو نمیدونم اینا. من گفتم آقا این چه سیستمیه که شما دارید، اول میبرید بعدن هر وقت دلتون خواست. بابا جون من دلم میسوزه، حالا ایشون اینجاست ولی کارمون خرابه، اگه خراب نبود به اینجا نمیرسید.
قبول کنیم کارمون خرابه درست بشه. از این به بعد امیدوارم ایشون هر هفته صحبت کنن، یه کارایی بکنن، آقای ایران بومی، دیگران بیان یه کارایی بکنن در راه درست شدن. و الا اگر بشینیم هی بگیم کار ما درست بوده، بدون اشتباه بوده، آخوندا آمدن ما رو خراب کردن، اونم یه شبه، به خودمون دروغ گفتیم. من به مردم میگم، میگم شما میگی یعنی تا 21 بهمن همه ما خوب بودیم، 22 بهمن که شد، آخه اینا اگه اینجوری باشه که پس این آخوندان معجزه کردن، باید بهشون ایمان بیاریم که یه شبه آقای فرخزادی که دیپلم دکترای اقتصاد و سیاست داره، شاه کردتش رقاص رژیم شاه شومن، یه شبه آخوندا آمدن این آقا شده روشنفکر، فرهیخته و فعال سیاسی، فعال حقوق بشر. خب اینو که شما میگید فقط مگر اینکه چند تا دیوانه مثل خودتون بگن به به چه چه، اونی که یکم عقل داره میگه اینا دیگه کیان، ولی اونی که یکم عقل داره هیچی نمیگه به شما. باید یه سربی بیعقلی پیدا بشه که بیاد بگه بابا این نمیشه، به قول آقای مصطفی زاده این نمیخونه. خب شما رو گرفتن و بردن، شما گفتین به پدرم خبر بدین. من گفتم خبر بدین این نقاشی زندان اوین، ولی اینجوری که شما نشون میدی بهتره ها. آره این زندان اوین که من از نیویورک میامدم به آفیس جناب آقای سوربی، استودیو جناب آقای سوربی، اینجا هم آفیس و استودیو منزل من همش یکیه و خیلی هم افتخار میکنم به همین دلیل، سرم بلنده، به هیچ کس وابسته نیستم. اینو کشیدم حرف تو حرف میاد. عکسش آقای غلام ترشیزی من گفت که فلانی جوانکی که قبلا با شماها کار میکرده هفته نیم ساعت برنامه میذاره، 10,000 نفر بیننده داره، بعض وقتا هم بیشتر. گفتم گوش کن، اگه منم بابام ساواکی بود، شوهر خواهرم با پول مجاهدین رستوران خریده بود و پول لاندری کرده بود و آقای نمیدونم چیز این آقای دکتر نصر هست با آقای سرشار، اینها شاه اللهی ها میمدن من سپورت میکردن، نه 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 یک چیزی از استاندار بوده در زمان شاه، اتفاقا ما ویدیوهاش هم نشون میدادیم، ایشون برنامه داره، اومدن اینجا رفتن کپیتال فکر کردن، الان دیگه ایران آزاد شد، الان سرهنگ سرشار، برادر علی سرشار بهروز دوباره برمیگرده شهربانی تهران، آقای علی سرشار هم دوباره سوار موتورسیکلت میشه و نمایش میده تو 4 آبان. بعد بهشون گفتم عقب افتاده ها، اینجا این نمایندگان مجلس خودشون 8شون گره و 12ش، خودشون دخترشون پسرشون باهاشون حرف نمیزنه، میگه شما پدر سوخته ها به خاطر این کارتون خودتون رو هم فروختین و همین جوری که الان خودشون فروختن به ترامپ برای که انتخاب بشن در آینده، صداشون در نمیاد. علی تبریک میگم بهتون برای ویرجینیا، خیلی ممنون. پنسیلوانیا، نیوجرسی، اینجا انتخابات بود و بله انتخابات اینجوری بنده میرم شرکت میکنم. رفتم این آقای دکتر نورت هم و جاستین فیرفاکس و مارک هیرینگ و کری دیلینی، این به اینا رأی دادیم و با چه رأیی که آبروی ریپابلیکن ها رفت، همه جا صحبتش، بله 9 پوینت، هم همینجا هم نیوجرسی به خاطر کریسی که اون کارا رو کرده و دریا رو میبنده خودش تنها میره اونجا و اینا، مردم این رأی گیری رو انجام دادن. حقیقتش اگر ترامپ اینقدر غیرت داشت باید همونجا بمونه ساوت کوریا و نیاد آمریکا. این فقط مونده اونجا آقای سوربی که محاکمه نشه، اینو میخوام محاکمهش کنم. الان 7 نفر اسمشون تو یکی پس از دیگری، از دامادش گرفته، پسرش، از اون جنرال فلین، از اون دیروز هم میگه یکی دیگه که وزیر یک قسمت دیگه است، اینم گندش بالا اومده، وزیر اقتصاده که گندش خیلی اومده بالا، 2 میلیارد دلار. خلاصه دوستان روزگار غریبی، بله بریم زندان اوین، تشریف بیارید بریم زندان اوین. من این زندان اوینه که من خودم همینجوری کشیدم تو جاده، این پایین به اصطلاح یه حوض گرد بود، توش آب بود، اینجا این دوتا که آقایی که وایساده، این فرزن منم، اسم کسی هم نمیارم، اسم خودمو میگرفتن، ما رو سرمون اینجوری تو آب نگر میداشتن تا دیگه نفسمون بالا نیاد.
این نقاشی هم که میبینی، این طبقه بندی، این درار رو میبینی، من اینا رو کشیدم چون داشتم قهوه میخوردم، داشتم میمانم خدمت آقای جناب سربی، اینا نشستم کشیدم، یاد افتاد به مغزم. این طبقه دوم دو تا ستون اینجا بود، اینا همه سلولای انفرادیه، بعدن دستاتو اینجوری میبستم به این دوتا ستون با زنجیری، بعدن از پشت ما شلاق میزدن. گاهی وقتا این ستون یه دونه میله دیگه بود اون و اپا آویزونتون میکردن، خون تو مغزتون چیز میشد، نمیتونستی نفس بکشید. این حوزه خیلی بد بود، وسط حیات بود. بعدن ما این شکنجه هایی که شدیم، میخواستم صحبت که بشه، اون زمان که ما رو گرفتن این آقای منفرزاده هم گرفته بودن، اومد اونجا یه 4-5 ماه هم اونجا بود، بعدن یه دفعه نمیدونم اومد بیرون، این راننده وانت بود، بچه نازی آباد بود، چیزی هم نداشت. ما همه این چیزهایی که آشنا میشی دو زندان آشنا میشی، یه دفعه با مهندس آشنا میشی، با دکتر آشنا میشی، با آهنگساز. من آهنگای فرهاد خیلی دوست داشتم چون با خود فرهاد رفیق بودم، میرفتیم تو خیابون کاخ، یه کلاپی بود، کلاپ کلوچه، یه خانومی بود دوست برادرم بود، صاحب این کلاپ بود، برای همین من میتونستم برم اونجا. من از آهنگای فرهاد خیلی معنی میداد، میگفتم امیدوارم که مردم روشن بشن. برای چی میگفتم گل سرخی خدا بیامرزته؟ چون حداقل به ما یه دفتر دادن، یه مداد داد، یه سازمان ملل اومد، از اونجا من کنجکاو شدم که برای سازمان ملل کار کنم، بتونم خدمت کنم برای مردم. وقتی که ما رفتیم اون تو، بعدن دیدیم شنیدیم بیرون که آقای اسفندیار منفردزاده BMW داره دیگه، آلمان نیست، ایرانه. بعدن رفته آلمان به BMW نو دادن اومده. چی شده؟ آقا رتبه عدنان طرف اون وریدی که دست راستی ها رو میگفتن بسم الله سواک، یعنی اینایی رو که میتونستن به اصطلاح بعدن بخرن جزو. بله شما میگفتن اگه همکاری کنی همه چی داری. بعدن ما رو بردن زندان قصر. اجازه بدین چون اسم آقای اسفندیار منفردزاده رو آوردین، ایشون قبلا هم چندین بار مهمون برنامه ما بودن و بین آلمان و یعنی بین اروپا و آمریکا هم چون دخترشون اینا فرزندانشون اینجا هستن مسافرت میکنن، میتونن از خودشون دفاع کنن، حرفشون رو بزنن چگونه از وانت به BMW رسیدن. ایشون میگه اصلا داریشون نگرفتن، داریش سیاسی نبود، هیچ خواننده رو اون زمان نگرفتن. آقا چجوری شده جمهوری اسلامی به چیزی داده، شاولایی ها به چیزی داده؟ یا واقعیت بگو، شما تو تیم گل سرخی بودی، عکسشو با چیز و اینا اصلا نشون دادن؟ نه ایشون میگه با... ایشون میگه اصلا سیاسی نبوده، اصلا خود فرهاد سیاسی نبوده، تمام جمله‌های شعرش همه سیاسیه. قربت برم یه ذره انسانیت داشته باش. حالا اومدی تو سوئیس سوئد هستی داری لذت میبری، حالا میگی شو اصلا ساواکی نبوده، هیچ کی خواننده ساواک نکرده بود، چرا نه؟ بعدن راجب همین مجاهدین شو که میخوام واقعا راجب اون جناب مهندس که همسایت غلام ترشیزی، بله شما گوش کن عزیز من، ما رو بردن زندان قصر، از جناب سرهنگ یادمون میره عقیلی نژاد، ایشون عقیلی پور، ایشون تو سفارت فرانسه بوده، همه این چیزا رو میدونه. جناب آریانپور هم میدونه ارتشی بوده، من خودم برادرم تیمسار بوده، من فکر نکنی هیچکی نبودم، من همون فوتبالیست هم بودم، یه سری دوست داشتم، یه سری رفیق داشتم، برجهت یه سری علاقمندم داشتم، دوست داشتم برای ملتم کار کنم. همیشه اون تک کلام پدرم این بود، شما برای مملکت خودت چی کار میکنی؟ این هدف ما. حالا بعضی میگن کندی گفته، من کاری به کندی ندارم، من پدر خودم به اینجوری داد بوده. کندی از یه کارگر یه شرکتی که رفته بوده به اصطلاح بازدید اون کارخونه، اون کارگره اینو میگه میگه من از خودم نمیپرسم که مملکت برای من چی کار کرده، از خودم میپرسم که من برای مملکت چی کار. ولی کندی چون آدم معروفی بوده و این رو قد کرده و گفته،
الان دیگه خیلی علامت موفقیتش موفقیتش شد. ما رو بردن زندان قصد. زندان قصد دو تا بند سیاسی داره، بند دو بند سه. همین آقای بختیار ما رو آزاد کرده. ما دروغ هم نداریم بگیم، چیزی هم کاور نمیکنه. شاپور بختیار، همین مردم اون موقعی که ایشون رئیسشون بود شد، نخست وزیر شد، سران ساواک شکنجه‌گرا رو برای چی همه شکنجه‌گرا؟ یعنی 37 روز بین حکومت پادشاهی و انقلاب. به تو قبلا گفته بودم من آلمان بودم داشتم درس دکترامو میگرفتم سیویل انجینیری که بگیرم، بعدن گفتم وزارت علوم، وزارت آموزش علوم میگفتن که آموزش عالی عالی، چون من بیشتر چیزی که ناراحت میشدم کسایی که از شهرستان میومدن، خیلی میومدن پلو پدرم که دانشجو بودن، آقا بهش اتاق اجاره نمیدادین. شما ایرانی ها دروغم نگین، من ویدیوش برای آقای سوربی فرستادم، اتاق به دانشجوی عذب نمیدادن اجاره، به دختر نمیدادن، دختر تنها نمیدن، همش میگفتن این بچه پولدارا دانشگاه. شما، نه شما مطمئنی که نمیخوای بگی کارمون خیلی خرابه؟ نه من فقط میگم ما درست عمل نکردیم. من نمیگم کارمون خیلی خرابه به خاطر اینکه اون دکتر به من گفته هر چیزی رو بیشتر چیز کنی، پوشش کنی که خرابه، این میمونه تو مغزشون، ممکنه تأثیر منفی میذاره، نمیذاره مغزشون باز. در جهت سرتون درد نیارم، ما رو بردن اونجا، ما رو روزی دو دفعه یه دفعه میگرفتن میبردن، همین چاکو میبینی شیشت بخی هست، اینجا چارت بخی هست، اینجا نوت بخی هست، این ابروه ده تا بخی هست، حالا مو اومده اینجا هم دست بزنه، همین قلمبره ببینی اینجا مال قنداق تفنگه، همین آرش، همین حسینی، همین اینا میزدن. اینا همین هایی که بعد از انقلاب توی ویدیو اینا بودن، یه سرشن هم اعدام شدن رفتن دیگه بیچارا. این رجبی ما میدیم ما یه دفعه میره سرحال برمیگرده، سوال شده بود بله. من اسم میارم براتون، اینا مجاهدای قدیم بودن و من به شما مدرک پروف میدم که این آقایونو میگرفتن، این آقا اصلا میرفت صاف و ساده از ما هم سرحالتر میامد. آقا رفتید بازجید دیگه معروف شده بود تو زندان. یه جایی هست آقای عباس میلانی میگه که همین ثابتی اومد ورش داشتن بردنش تو اتاق، گفت که کافی قهوه میخوری با شکلات یا بی شکلات اینها، بعد گفتم نه من فقط میخوام خانمم رو ببینم، من یکم از خودم سوال کردم، بعد اینا معلومه که بابا یه سری رو و رسم همینجا هم همین کارو میکنن، همینجا هم شما همین ماجرای ترامپ اگه نگاه کنی الان اون پسره که فامیلیش یونانیه پاپادولوس یا هم چیزیه، اینو بهش میگن ببین اگه میخوای خودتو سیف کنی، کتک نخوری، شکنجه نشی، زندان نری، بهتره بیای همه رو بدی. اینا هم بعضی هاشون من خودم بارها گفتم آقا اینایی که شما بهشون میگین چی میگن اینایی که چیز میکنن خدایا مینویسن که ما غلط کردیم شدن، نه پروویشن، نه به فارسی بهشون میگن یه چیزی بگن، حالا یادم رفته الان دوستان مینویسن، ما اینجا میگن اسنیچ، ولی ایران ما به اینا میگن که خبر نگار، خبر چیز میکنن، میرن خبرها رو میدن که بهشون چیزم رتم میگن، رتم میگن، ولی اونی که من میگم اینایی هم که توبه تواب. تواب من به مردم میگم که ببینید هر کسی یه تحملی داره، درست ممکنه من هیکلم درشت باشه، چاق باشم، ولی باز بعض وقتا فکر کنم اگه یه کشته بهم بزنن شاید هنوز کشته بهم نخورده، میگم هی صبر کن چی میخوای، هر چی میخوای من بهت میگم. یه کسی هم میبینی میسوزوننش، پدرشو در میارن هیچی نمیگه، و اینا بیچارا تحملشون اینقدر بوده، یعنی حالا آقای منفرد زاده هم من نمیدونم چه جوری از وانت به چیز تواب گفتم تا گفتم این تواب، مرسی آقای یوسفی، این حسن برنامه من اینه وقتی میگم سوربی با مردم. این آقای غلام ترشیزی نوشته بود برنامه شما رو 7 نفر نگاه میکنن، گفتم ببین من همیشه خودم هم گفتم 7 نفر، حالا شاید ایشون نوشته 10 نفر، خیلی خوب شده که 10 نفر،
ولی برنامه شما که میای ویدیوی فیلابی رو با اون مخارج درست میکنی، بعد از 2 سال هنوز 270 نفر ندیدن، چجوریه که مال ما توی یه شب 400-500 نفر رو فیسبوک میبینن، 600-700 نفر روی یوتیوب میبینن، بعد تازه اونایی هم که از مردم تیوی دات کام میبینن من شمارش ندارم، ولی مهم نی چند تا میبینن، مهم اینه آقای غلام ترشیزی یه نفر امروز بلند شده از نیویورک 5 صبح آمده، 7 ساعت بعد رسیده اینجا به شما داره میگه آقای ترشیزی اینجوری که فکر میکنی این نیست، آقای مسعود رجوی توی زندانم همون رت بوده، رت این موشای گنده هستا، سنیچ بوده، این میرفته چپ و راست مرخصی، برید ببینید ماجرای موسی خیابانی اینا رو، حالا ایشون هم میدونه، من الان همه رو براتون توضیح میدم. این یکی از افراد خیلی قدیمی مجاهدین بود که تو همسلولای ما بود، احمد کریمی و وحید زاربند و کسی که برای اسلحه میورد برای همه گروه ها، اسمش شامرادی بود، شامرادی این اسلحه به تمام گروه های مخالف میداد. و آقای مسعود رجبی که میرفت بچه ها میگفتن رفته قرص بگیره، رفته قرص بگیره، یعنی قرص بگیره میگفتن این رفته چند نفر دیگر لو بده. ایشون این رضایی هم این لو داد، اون موقع مجاهدینی نبود، اینا آزادی خواه بودن، اون موقع میگفتن جبهه آزادی بخش، اینا جزء جبهه آزادی بخش بود اون موقع. بعدن اینا که کشته شدن، رضایی ها که کشته شدن، اینا اسمش عوض کردن. این علاقه به رهبری داشت، جاسوسی که کرد، تمام اینا اعدام شدن، اینا اعدام شدن، چطور ایشون هیچیش نشد؟ ایشون من کاغذشو دیدم، کاغذشو دیدم اول انقلاب، اون سفارت آمریکا بیخورد نبود، من به شما گفتم شما بهترین خدمت رو به مردم ایران کردیم، ملت آگاه بشن، اون ویدیو رو کامل ببینن. یه ویدیو گذاشتیم سفارت امریکا حمله کردن، این دانشجوی خط امام، نه سعادتی بود، ذوالفقاری بود، اینا رو رجبی لو داد مردن. سرهنگ توکلی من دوبار از شما سوال کردم، اونجا رئیس کمیته منطقه 7 بود، اون ویدیوش شما چند بار توی مردم تیوی گذاشتیم برای روز چیز 13 آبان، روز حمله به سفارت، ویدیوش گذاشتیم تو اون ویدیو، مردم میگن این آمبولانس فلکس واگنه، آمبولانس های اون موقع فلکس واگن و استیشن، دو تا مستشار آمریکایی و من حالا به اونجا هم میرسم. راجب این شخصا، این شخصا گفتن باز رفتی قرص گرفتی، دلت درد میکرد یا رودت درد میکرد، نه برده بودن سوال جواب کن، ما میامدیم چک و پال سیاه، همه جا کبود، نمیتونستیم آب بخوریم. بچه ها برامون همیشه زندانی سیاسی یادش باشه، یکی آب، یکی حپه قنده، ما از گرسنگی میمردیم، بعضی وقتا تو زندان اوین به ما 3 روز یه سیب زمینی میدادن، ما با 6 تا قند خودمون نگه میداشتیم، 6 تا حپه قند. اگه 6 تا حپه قند، من پدرم بهم یاد داده بود، برادرم بهم یاد داده بود، اون برادرم جرل استخون بود، پدرم میگفت قند مغزتو واز میکنه، میتونی فکر کنی، چون اگه آب بدنت گرفته میشه مغزت هم خوش میشه، این مغزو باز میکنه. بعدن تا اینکه بختیار اومد و ما فهمیدیم ایشون جاسوسه، اون موقع تو زندان همه میدونستن، الان خیلی ها هستن تو ایران هنوزم زندن. بعدن آقای کامرانی هست، آقای تقی شهری هست، یک شهرام هست، یک کریمی اینجا چند سال پیش از سازمان جدا شده بود، ولی ایشون به نظر جوان میومد، فکر نمیکنم اون باشه، نه سن زیاده، نه اون موقع جوان، نه اونی که میگم اومد تو تلویزیون رنگارنگ با این به اصطلاح بیرانینا مصاحبه کرد که مجاهدان هی گفتن این مزدور و طبق معمول و اینها، یه دوستی گفته که کمیت مهم نیست، کیفیت مهمه، ممنونم منظور شده دست شما درده کنم. ببینید دوست عزیز،
اتفاقا مثالی که زد آقای ترشیزی و اون بچه ساواکی رو که این روز اولی که اومد اینجا یه جوانی بود و اینها مثال زد، گفت این گفته که من اگر 1000 تا بیننده داشته باشم، این بیننده ها در سال 100 دلار به من بدن میشه 100,000 دلار و من بسمه. گفتم آقا این برای شما اینو گفته، این احتیاج به پول نداره که، شما برو ببین پروداکشنی که اینا دارن از روز اول چند نفر اونجا دارن سبا. کمک میکنن و کار میکنن و اینها. ولی چیزی که هست آقای غلام ترشیزی گوش و چشم و هوش خودش رو بسته و دنبال شعاره. اتفاقا دیروز امروز براش تبریک گفتم، گفتم آقا ببین ترامپ که شماها مجاهدین بهش آویزون شدین، اصلا اینا مثل که همه چی آویزون میشن، آویزون میشن به جاهای بد، معمولا به صدام داره میفته، عربستان سعودی که اون یکی که افتاده، اینم که دارن همدیگر رو. 10 سال پیش خدمت شما بودم عرض کردم من تو سازمان ملل 30 سال کار کردم، بینندگان فکر نکنید کار راحتیه، مجانی کار کردم برای شما ایرانیا که بتونم یه خدمتی به اون کشورم به اون مردمم بکنم. این همیشه تکه حرف پدرم بود تا اون موقع هم که زنده ام، تا الان هم که تو آمریکا تو نیویورک هستم، و من تو اقلیتم تو نیویورک چون اونجا اکثریت کلمیه، من تو اقلیتم، من بگم من ایرانیم شما ایرانی چرا دروغ بگی؟ اون کاری که من میکنم کار سنگ، هیچ ایرانی نمیخواد بکنه، برای همین ایرانی ها دوست دارن کار راحت رو، اگه کار سنگین دوست دارین خوبه، من میتونم که بیزینس حاضر به شما بدم شما برین این کارو بکنین، ولی اون کسایی که تو نیویورک هستن همه اکثرا تاجرن یا کار طلا بودن یا فرش بودن، ما کانستراکشن تو نیویورک از ایرانی این انگشتای منو ببینین 10 تاست به اندازه این انگشتاست، همه خارجی هم. ایرانی فقط 10 تا. آقا به شما تبریک میگن که جرأت نشستن در کنار من رو دارید، ایشون بارها گفته من، حتی من گفتم بشینیم با اسکایپ، گفته نه من میام اونجا، من چطور این همه راه رو کشیدم اومدم اینجا، من ساعت 5 بلند شده، باور کنید وقتی من بهتون زنگ زدم میخواستم بگم اگر میدونی خسته از یواش بیا، نه وای همونجاها وایسا با اسکایپ، بعد دیدم نه این براش مهم نیست. نوشتن که برنامه های شما را بسیار دوست دارم، یک بیطرفی آگاهی دهی عمومی و اینکه به درستی دریافته اید که راه نجات ایران نه شاه اللهی و نه فرقه رجوی و نه سایر اپوزیسیون های تجدید طلب چون دموکرات، کموله و پان ایرانیست، پان ترکیست و که همان پالانداران هستند. دو مهمان دعوت شده شما همگی دارای اراده آزاد، دو مهمانان دعوت شده شما همگی دارای اراده آزاد هستند، چون سایرین جرأت نشستن در کنار شما را ندارند، اونها جرأت ندارند. من از شما ممنونم. من بارها یه چیزی گفتم، گفتم این حسن تلویزیون به نسبت رادیو اینه، چون من سالها با دوستان تو رادیو بودم، رادیو فیرفکت، تو تلویزیون دوستان میخونن از چشمت، از صورتت میخونن، اینی که میاد تعریف میکنه شما ایرانی ها گلید، من فلانم، این طرف اونجا که نشسته میگه این پدر سوخته رو ببینی فقط برای که من بهش پول بدم اینجوری میگه. من خیلی خوشحالم که تونستم برخلاف اون چیزی که آقای غلام ترشیزی میگه، همون 7 بیننده رو دارم، ولی 7 بیننده ای دارم که میدونن این چیزی که من میگم چیزیه که تو مغزم میگذره و چیزیه که تو به اصطلاح دلم هست و قلبم هست. حالا اونای دیگه اگر واقعا فکر میکنید چیزی میگن که شما خوشتون بیاد، اگه شما دنبال اونا هستید برید اونجا، کس جلوتون نگرفته، کسی هم مجبورتون نکرده اینجا باشید. از آقای رضا مرحمتی عزیزم ممنونم که بله ایشون هم گفته که فرصتی شد که من در راه هستم و گوش کنم. میدونید که برنامه ما رو با چون با تلفن هم میتونید گوش کنید، این روزها که دیگه با فیسبوک با تلفن های دستیتون هم توی جاده و هر جای دنیا که باشید به شرطی که اینترنتتون مجانی باشه میتونید گوش بدید. خب این آقا میرفت ما باقی بگیم لورا تنکیو، باقی میتونید بگیم لورا تنکیو، یه کردن میگونه حالکه خوصه تنکیو، من بهتون میگم. و خب یه مددم تو کردستان بودم، یه مقدار زبون ها رو آشنایی دارم. نه جالبه تو نیویورک شما با چند زبون باید
صحبت کنی وقتی پرسید نه من هندی هم یاد میگه گفت که چی هندی و ایتالیایی اسپانیایی و ایتالیایی گریک آره. بعدن ما اونجا دیگه داریم اینترنشنال میشیم دیگه دیگه این چیزا هم که تازه دیگه ابرو هم یه مقدار میدونم که اون محله بودم ولی میخوام به جاده‌های باریک جبریش میگم بهش نه همون مال کلمی هست بله میخوام به جاده‌های باریک بگشم بفهمم اون آقایی ولی که ولی ما 12 دقیقه بیشتر وقت آقا خوب. نگاه کن حالا یکی یکی عکسای شما داره باز من دوباره فرستادم به یه شماره دیگه به خاطر اون آره. اون چیزی که راجب گرونی بنزین و ایناست براتون فرستادم که اگه خواستین بعدا نشون بدین چه دلیلی بود مردم انقلاب کرد. آقای مصطفی زاده از هلند نوشتن سلام آقای سربی، تا حالا حدود 15 دقیقه از مصاحبه شما با آقای بهرامی را دیدم. آنچه که ایشان گفتند همه کاملا درست است. من در حالی که نصیری پسر عمه من بود همه این بلاها را به سرم آوردن. ضمناً پدر آقای بهرامی یکی از شریفترین انسانهای ایران بود. روانش به خیر یادش شاد. بله بله دوستان این حالا اونایی دیگه میان هی ادعا میکنن که ما چنین بودیم و چنان هستیم و طرف میگه آقا ما هر کشوری میرفتیم پاس میگم خب آقا الان این عربام هر جا میرن با احترام با وجودی که همه این تروریستا عربن همشون وهابی هستن همشون با پول عربستان دارن توی این مدرسه ها که به اصطلاح چیز درس دینیه درس میخونن اینا که هی مثل کلیمی ها اینجوری میکنن به قرآن ولی تو هر فرودگاه میان چرا؟ چون میدونه این امروز که میاد میره هتل فور سیزن اینجا رو تمامش رو رزرو کرده بودن 4 روز وقتی میاد میدونه ماشین کرایه میکنه پورش کرایه میکنه نمیدونه همه برای کارمنداش اینا اینا برای پولشونه. خب اون زمانم یه مشکی عقب افتاده مثل من و شما که به جای اینکه بریم یاسوج زیبا بریم بوشهر زیبا بریم بندرعباس زیبا بلند می شدیم می مدیم آلمان تو کثیف‌ترین هتل ها تو ارزون‌ترین هتل ها می موندیم که دلمون خوش باشه 4 تا جنس بعد از وایناختن بخریم ببریم ایران پوز بدیم. یه مش آدم های عقب افتاده. چرا عقب افتاده هستیم؟ برای که اون موقع آقای شاه می رفت نمیدونم نه خودش میرفت سوئیس ولی برای مردم میرفت حضرت رضا و دعا و تو مسجد شاه سنزن در صورت که بیا وایسا بگو ما چنین بودیم چنان بودیم. همین کوروشی که آقا کوروش همین چون با شما داشت صحبت میکردیم یه دونه دستشویی یه دونه توالت اون دور و برا نیست آخه آه. یکم انصاف داشته باشی. گور پدر این آخونده از اول تا آخرش بارها بهتون گفتم بنده رژیم شاه دو تا برادرم اینجا بودن هرچی گفتم خب بلندشو بیا گفتم برای چی بیام 5 سالم تو رژیم این آخوندها تحمل کردم وایسادم ولی بعد دیدم نمیشه. یعنی دیگه ببخشید باید احمق باشید که من چجوری بهتون ثابت کنم که کاری به این آخوندها ندارم. ولی اگر شما پدرتون آدم بدیه شما رو میزنه مادرتون رو میزنه مادرت میگه بابا نخواستم مهرم حلال جونم آزاد شما رو ور میداره میره بعد یه پدر سوخته میاد به دروغ بهش میگه من آدم خوبی هستم با اون ازدواج میکنه اون میاد به شما تجاوز میکنه شما نمیتونی پدرتو فراموش کنی. پدرت باعث شده که این بیاد به تجاوز کنه. اگه پدرت پدر خوبی بود اگه پدرت شوهر خوبی بود علاوه که بگه مادرت فاحشه بوده دلش میخواسته بره بیرون که میگید شما شاه اللهی ها میگید که مردم شعور نداشتن مردم بیسواد بودن. میگم 57 سال شما کجا بودید؟ صدای من امروز در بودی ها خب دوستان عزیز مردم. 1:52 با آقای بهرامی بودیم 8 دقیقه دیگه با ایشون هستیم. امروز ساعت 4 قرار بود با آقای کوروش سلیمانی باشیم از آتلانتا. ایشون گفت آقای سربی چون مهمانم داری اینها من هفته دیگه میام. حالا اگه چند دقیقه هم اضافه تر بشه ما بسیار من میخوام به اون مرحله باری که باش. من دیگه صحبت نمی کنم. نه بله بفهم چون من خیلی چیزها رو نمیگم چون کوتاهش میکنم بعدا سازمان مجاهدین راجبه اون دوستمون هم که میگفت بنیاد پهلوی بنیاد پهلوی توی رامسر بوده نه آقا تو تخت طاووس تهران هم بوده بغل سفارت عراق هم بوده. انقلاب که شد که آقای رجبی میخواست رئیس جمهور بشه و که نشد و اجازه بهش ندادن
بنیاد پهلوی بغل سفارت امریکا اولین کسی که توش مستقر بود مجاهدین بودن. شما بفهمین از کجا مجاهدین با اینا رابطه داشتن. شما برید خودتون بعدا پیدا کنید. شما دعوت می... من میگم هیچی نمیگم، شما نمیذارید. اولا ایشون یک نشسته آقای صلبه به مهمانتون بگید من هم خونم آبی هست. نمیدونم اون مال تاجه پیرن آبی دارم، اون کروات شما آبی، کروات شما آبی. اوکی، نوشتن که خیلی زود گذشت، وقت دیگری از ایشان بگیرید. چشم، سعی میکنم بهشون امروز نشون دادم که چه ساده ایشون میتونه با فیسبوک با اسکایپ با ما باشه. آقای صوبی واقعا کارتون درسته، ممنونم. از حالت تشکر. من حتی یه بار به ایشون گفتم لطف کنید از من تعریف نکنید، که ایشون بعد ناراحت شد و گفت آقا اون تعریف بینداختید بیرون، پیام اصلیم بعدش بود. گفتم به خاطری که تعریف کردی پیام اصلیت هم پخش نکردم. آقای بهرامی، یا به وسیله اسکایپ یا با وسیله فیسبوک با هم در تماس باشید. ارزش فیسبوکی نه، من دوست دارم فیس من. شما رو مردم ببینن، فیس منم ببینن. خیلی ممنون. اگر این صورت به شما دروغ بگه حالتش عوض میشه. من دوست ندارم بگم آه اسکیوز بیارم، آه تلفنم کار نکرد، آه کامرام کار، من الان 4 تا کامپیوترم سوخته تو آفیسم. باقی سوربی امروز گفتم، تا الان بهشون نگفتم. من الان سوربی هیکلمو دیده و گفت لاغر کردی، گفتم بابا بیمارستان بودم، این عمل کردم، الانم عمل کردم، چشم هم عمل کردم، به خاطر سنگ خورده بود تو چشم، کسیش گنجم نداده الان. ولی من این صندلی داغ تحملش دارم، صندلی رفیقمه، افتخارم هم میکنم. راجع به مجاهدین چون دور نرفتیم، من میخوام کوتاش کنم و که به اونجا که آقای رجبی سوالم در من، ما همه آزاد شدیم، همه مجاهدین، رهبرای مجاهدین همه میدونستن کجا زندگی میکنن، اسپشیالی رجبی. من از رجبی براتون بگم که اون دوستتون بیشتر آشنا بشه، آقای فیلابیتون هم همینطور. جناب آقای فیلابی اگه راست میگی اون جوانایی که میرن کشته میشن برای پرچم ایران، شما چرا زنتو طلاق نمیدی؟ شما میگی اسم پهلوونه. تا اون موقع که من تو ایران بودم، تو ورزش بودم، تو سازمان ورزش بودم، شما پهلوون استانی بودی، استان مشهد، آقای سوخت سرایی بود. من محمد رضایی قهرمان کشتی جهان بود، آقای موعد قهرمان کشتی جهان بود که همه ایرانی ها میدونن. شما رو همون رجبی پهلوان کرده که همون مریم رجبی هم میگه رئیس جمهور. اون برای اونا پهلوانی، برای ما نیستی. برای من شخصه با آقای صوربی هم کار ندارم. اگه هر حرفی هم داری، هر ساعتی، هر زمانی جلوی تیوی میایم میشینیم دوتایی صحبت میکنیم. شما گو پهلوان کدوم جهان بودی؟ پهلوان استان مشهد بودی، بی خودی هم دروغ نگو. اجازه بدید من اینجا یه توضیح بدم. اولا آقای فیلابی خونهشون اینجاست، آقای موحد که گفتی خونهشون این پایینه. آقای موحد میکانه که اصلا ایشون زحمت کشه، نه بازنشست شد ولی چند مدت پیش از نرده 7 مدال طلا آورده. در رابطه با پهلوانی من فکر میکنم منظور آقای فیلابی اون پهلوانی کشتی اینا نیست، چون ایشون با تختی دوست بود. تختی میگن بازوبند پهلوانیشو داده به فیلابی، اینو میتونیم تحقیق کنیم. اون پهلوان دوزاری میشه، پهلوان اینجوری که واقعی باشه سوخت سرایی همه کلشون. اینا میرن کشتی گیلانی میگن، بهش میگن کشتی گیلانی. اونجا مدال پهلوانی کمربند طلای اینجوری میدن، اونجا بوده. ما اونا رو خوندیم تو اون سازمان تربیت بدنی هم که شما بودیم، ما هم میرفتیم، ما هم بالاخره یه 4 تا آشنا داشتیم، ولی خودمون هم ورزشکار بودیم. اگه شما رو سازمان میکنه رئیس پهلوانا بکنه، نیشه جانتون. ولی میخوام برسم به اونجا. آقای سوربی، این آقای رجبی سادتی رئیس سازمان بود، خیابانی رئیس عملیات بود، آقای رجبی مسئول خدمات اون مجاهدین بود، ذوالفقاری هم مسئول معاون سادتی بود. سادتی رو کی لو میده؟ آقای رجبی. سادتی کی بوده؟ سادتی و ذوالفقاری میرن سفارت آمریکا، از در پشت روبرو امجدیه،
دانشجوها اصلا دانشجوی خط امامی نبود، دانشجوها از خیابون بهار اومدن تو تخت جمشید ریختن تو سفارت، اینا از در پشت دو تا مستشار رو برداشتن بردن سفارت شوروی نیست شد. با یه دستگاه کامپیوتر تو همون مینیون ویدیوش هم شما سه بار چهار بار 10 سال پیش گذاشتین، 7 سال پیش هم گذاشتین. برای اون آقای مجاهدم که میگه تو نیویورک، تو نیویورک ما یه منطقه داریم اسمش جامایکا استیته، یکی هم کوینز بولواره، منطقه فقیرنشینه، همه آفریقایی هم. که مجاهدین رو من 7 سال پیش ویدیوش خانمم گرفت برای شما فرستاد، گرفته بودیم اون موقع احمدی نژاد رئیس جمهور، که مجاهدین کیا رو آورده بودن نشسته بودن داشتن غذا میخوردن، گفتم اینا اصلا ایرانی نیستن. این دفعه هم 40 دلار به اینا داده بود. حالا میخوام به اونا بگم، خود من رفتم اینجا جلو سفارت، اونایی که سفارت برای مجاهدین رفتم فیلم برداری، ولی هر اتوبوسی آمد پیاده شد از آتلانتا مثلا اومده بود، یه عده ای مال چرچ و یه عده مواد الکلی و اینا. من که با شما خصومتی ندارم، با اون شخص مثلا نیدمش خصومتی، من که کارت سازمان ملل دارم، 30 سالم تو سازمان ملل کار کردم، مدرکش هست تو آلمان برای همه ایرانی ها مترجمی کردم، نصف اینا که تو آمریکا، نصف اینا که تو نیویورک هم میتونم بهتون پروف بدم. ولی من همینجوری میتونم برم اون تو همون آقا مردنی اجازه ببینم، همون آقای رئیس جمهورم بتونم ببینم، ولی من برای مملکتم میکنم، برای مملکتم قدم برمیدارم، نه برای شخص، برای مملکتم. ولی به شما میخوام بگم خیابانی سادتی این آدم ها رو برد تو سفارت شوروی تحویل داد، که الان ویدیوهاش هم اومده شروع شده، که من 10 سال پیش تو تیوی شما گفتم با انترویو با شما، حالا ویدیوش اومده بیرون که ایشون جاسوسی میکرد برای شوروی. خب اون مجاهدین اون موقع تموم شد، اینا جبهه آزادی بخش بودن، یه دفعه رشتهشون عوض شد. آقای رجبی کی میمونه؟ خیابانی. خیابانی کی لو میده؟ آقای رجبی لو میده که بشه رئیس سازمان. میگن موسی خیابانی رو این لو داده، لو داد، زن خودش هم کش. این همه خانوم میان به سینه میزنن برای رجبی، برای چی؟ آقا ببینین این همه مجاهدین برگشتن، ببینین اینا چی میگن. اون خانم سلیمانیه سلطانی میگه با عنوان چی سوء استفاده جنسی کردن، همه کار کردن که چی؟ که یه مدالی بدن ایشون رهبر داده. خب اونم همه این رهبره دیگه. راجبه اون پرنده هایی که تو سوئد بودن که گفتم آقای صحابی شما از من خواهش کردی، یه خانومی بود گفت تو رو خدا من نجات بده، من این موضوع مال 8 سال پیشه، آقای صحابی آقای صحابی لطف کرد، با دو تا آقای دیگه هم بودن که شما من نجات بده، من تا آخر عمرم فراموش نمی کنم. من وزیر کاری که کردن عکساشون از دیسکو فرستادن با یک آقایی که شوهر یک ایرانی دیگه بوده، این خانم اون شوهر رو کاپیده بود و حالا با هم. آقا خیلی ممنون، شما اینجا بخون ببین چی نوشته. من نمی‌بینم جون خودم نمی‌بینم. پاینده و برقرار باشید جناب بهرامی. این رو اوستا تهرانی گفته. آقای سید یوسفی گفته تو اتریش به اسم مسافرت و 3 روز تور مجانی از پناهندگان می‌بردن به فرانسه. تو ایران بودم می‌گفتن باور نمی‌کردم. به خود منم زنگ زدم. این دوستون میگه من تو ایران بودم، اینا رو که شماها میگفتید من باور نمیکردم، ولی توی اتریش که بودم اینا رو به چیز میبرم. آیا مریم زن مشترک ابریشمچی و مسعود بود یا چگونه ابریشمچی تحمل کرد؟ اونا رو دیگه ما نمیدونیم، ویدیوش هست، ما تو رخت خواب کسی نیستیم، اونو از آقای نوری زاده سوال کنید. آقای صحابی دو تا سوال از من بگو. کردی بگو. 7 سال پیش بله گفتی راجب استرالیا این ایرانی ها که اونجا هم بهت گفتم میرم استرالیا همه رو میبینم، پتو میبرم، مسواک میبرم. آقا اینا تو جزیره کریسمس زندگی میکردن. شما اون پاکستانی ها اون شهر پاکستان داتای پاکستان چادر میزنن، ایرانی ها اونجوری زندگی میکردن. قرن 21 انقدر نگین شاه ما این بود، اون رجبی نشینه اونجا پوز بده. آقا برای مملکتت چی کار کردی جز این که جوانهای مردم رو به کشتن دادی؟ اون کردهای بیگناه رو کشتین، شما چی کار کردین؟
من برای اون کردا میرفتم تو سازمان ملل سرم از دیوار میزدم. معذرت میخوام. بس خیلی درد بسیاره، ولی اون دختر خانم دیگه گم شد، به یه ایرانی هم کمک نکرد. اون دوتایی هم که در سوئد بودن من فقط عذر میخوام، آقای سوری آقای بود کالیفرنیا بود، نتونستم به خارج کمک کنم. آقای شا بود بهتون کمک میکرد، ماهی $10 $20 میداد، یادم نمیاد اسمشونو دادی، مدارک اونو دادم که من اون موقعی که داشتم خدافظی میکردم. بله خیلی ها بودن، وقتی هم مخصوصا فهمیدن که ایشون توی سازمان ملل کاری دستی داره و میتونه، هی فرستادن، ما هم فرستادیم، ایشون هم تا اونجایی که تونسته کمک کرده. میگم الان شما چون گفتید سوئد، یادم افتاد که این خانم به نام میترا کهرم بود که میخواست ازدواج هم بکنه. بله نه رو بعد با کی ازدواج کرد؟ یه خانواده ای رو ریخ به هم، شوهر یه خانم ایرانی رو از دست اون در ورد و بعد دوتاشون رفتن، ایشون رو داشتن سوار هواپیما میکردن بفرستن ایران. مردم دوستان عزیز، به خودتون بیاین، تو رو خدا از این کامرا، از این کلبه کوچیک پشتیبانی کنی. به خدا من عکس خودم گرفتم که برای اون بیننده‌ای که پرسیده بود 20 نفر 40 نفر اینجا کار میکنن که شما ببینین پشت صحنه، خود صحنه رو ببینین یا آقای صحبی چقدر زحمت میکشه. من ممنونم، من ایشون رو 17 ساله میشناسم، امیدوارم که بیشتر میشناختمش، چون من نصف دوستام شیرازی هم تو نیویورک. من عاشق اون آبگوش، اون کلم پلو میگن، کلم پلو و آش سبزی. دوستان عزیز ممنونم که با ما بودید، سعی میکنم که حالا یا حضوری یا به صورت همون قیابی دنبای آقا صاحبی. من برای پول ارزش قائلی نیستم. خب بالاخره هر جور که خودت میام فیس تو فیس میشینم باش کنار شما، زحمتتم میدم، از خرج رنجم هم بتونم در میرم. من سعی میکنم به ایرانی ها بگم کمک بیشتری میکنم به شما. خیلی ممنون اسپشیال نیو. دوستان عزیز یکی دو تا فیلم سینمایی ایرانی براتون گذاشتم، اینها رو هم بهتون نشون میدم، برنامه آقای ارشاد از ایران، برنامه کانون آوا، و خبر خوب این که جمعه این هفته باز با خانم هایی که از آخه یه مشکلی الان پیش اومده، مجاهدینی که جدا شدن، اینها میگن که ما مجاهدینی هستیم که از فرقه رجوی جدا شدیم و هنوز، یعنی ما مجاهدیم، رفتن با سکولارها که پنجمین کنفرانس رو داشتن، آقای نوری علا و حسین بور و میرزا، خانم شکوه میرزادگی، اینها با اینها و با اینا اعلام همبستگی کردن. من بهشون گفتم متاسفانه به نظر میرسه که شما هم مثل سازمان مجاهدین که به آدمای بازنده مثل صدام حسین، مثل عربستان سعودی، مثل ترامپ آویزون میشن، شماها هم در طی زمان به آدمای نادان وابسته میشید، اون رجوی، حالا این نوری علا. البته یه حسنی که داره با این کارشون، اینا نشون دادن که اینها هم دنبال به اصطلاح فروپاشی و براندازی حکومت ایران هستن. حالا ممکنه روز جمعه در با برنامه کانون آوا با این دوستان، مخصوصا خانم هایی که مجاهد بودن ولی وقتی که فکر کردن و به این نتیجه رسیدن که از سازمان مجاهدین چیزی به غیر از فرقه رجوی و مریم باقی نمونده جدا شدن، مصاحبه میکنیم ساعت 12 ظهر به وقت واشنگتن، ضمناً از یک شنبه گذشته ساعت عوض شده. بهترین کار اینه که یک چیزی هست بهش میگن ورلد کلاک، یعنی ساعت دنیا، یا خودتون توی گوگل بنویسید که مثلا الان در ترکیه چه ساعتیه، الان در ایران چه ساعتیه. اینا عادت میجام هی ساعت ها رو بالا چی میگن عقب جلو میکنن، متاسفانه یک کمی اشکال ایجاد میکنه. یه چیزی آقای بهرامی موقع نهار رو من گفت که هواپیما وقتی داره میره ایران، دیدید که مثلا شما از ایران از اروپا میای اینجا، بهتون میگن حالا چند ساعت ببرید عقب ببرید جلو، ساعت اینه. میگه که خلبانه توی میکروفون گفت که دوستان عزیز داریم وارد ایران میشیم، لطفاً ساعتاتون رو 1400 ساعت ببرید عقب. یک شنبه 5 نوامبر که گذشت، ساعت در آمریکا 2 صبح برگشت عقب شد 1 صبح، و این حقیقتا ساعت
حقیقی هست. روز و روزگارتون خوش، برنامه رو ادامه میدیم و این مسئله بهشون بده. نه اینو همین الان آدرخانی برام فرستاد. بله اینم دوستان عزیز عکسی که این کیه توضیح بدید. آدرخانی تیم کیه؟ تیم تاجه، تیم تاج. برای همین الان فرستادم برای اون دوستی که گفت خونش آبیه. و چه جالب، منی که اصلا از فوتبال خبر ندارم امروز این کراوات رو پوشیدم و نگاه کن آقای بهرام، خدا شاهده وقتی پوشیدم دیدم اینجاش یه لکه ای هست، گفتم درش بیارم بدم خوشرویی، بعد گفتم نه اب نداره دیگه، حالا پوشیدم حوصله برم. ممنون و متشکر از یکایی که شما که با بودنتون به برنامه های ما هم قوام میبخشید و هم دوام با حمایت هاتون. حمایت فراموش نشه، الان هشتم ماه نوامبر هست و دوستانی هم که به ماهای ایرانی کمک میکنن ازشون خواهش کنم کمک کنید. از آقای دستجردی ممنونم، یک عکس نون بربری برای من گذاشته بود، گفتم آقا تو رو خدا دفعه دیگه که میخوای نون بربری درست کنی یه ویدیو درست کن، چون خیلی از دوستان ایرانی در مناطقی زندگی میکنن که فروشگاه‌های ایرانی نیست. همینجا هم که ما چندین نوع همش هم روش نوشته نون بربری ایرانی، نون بربری افغانی به طریق ایرانی، هیچ کدومش اون نون بربری تهران نمیشه. ما اونجا داریم آرانراده. آقا من بیان یه داستانی براتون بگم، حالا که اینقدر از شکنجه و اینها گفتیم من بهتون بگم چه شکنجه هایی من در دوره شاه کشیدم. من و داداشم تابستونا با پدرمون بلند میشدیم میرفتیم تهران خونه فامیل پدر و اینا، اونجا تلویزیون بود، کیف میکنیم، شیراز هنوز تلویزیون نبود. باورتون میشه ما روز اولی که میرسیدیم این پول روزانه رو که بابامون میداد میرفتیم توی شیراز، بستنی دوقلو نبود، ما یه بستنی دوقلو میگرفتیم، یه نون بربری و اون جوکی بود که میگفتن کارگران نون بربری با پپسی و کوک میخورن، من و داداشم نون بربری با بستنی دوقلو میخوردیم. اگه میامدی تهران همون خیابون ری نه من نیرو هوایی بودیم، فالوده شیرازی، اصلی اکبر مشتی ملکش مال پدرم. اونا روان یادش بخیر، یوانش رو ما بیمه بودیم اونجا ولی هیچ وقت خودمون هم اونجا نرفتیم، ولی وقتی میخواستیم بریم شمال حسن روشن و با هادی نراقی خونهش نزدیک اونجا بود، سر ادیب میشسته، سر بازار ادیب میگفته، همون فیلم قیصر زنگ میزدن پهلوان. اون موقع اونا اونجا بستنی بسته گنده میگرفتن میوردن شمال یه سه چهار روز میخوردن. خب آقای خسرو برامی ممنونم از خیلی شما، متشکرم از دیدنتون، امیدوارم این برنامه ها بیشتر و بیشتر دوستان با شما باشن. من یه مدتی اصلا اینجوری بود که میرفتم اونجا مینشستم، اینا هم اونجا بود، دوستان اینجا برنامه اجرا میکردن، امیدوارم باز به اون صورت برگرده تا شما بشنوید. هر چی بیشتر ببینیم گوش کنیم دیگران چه میگن، بیشتر متوجه میشیم که چه شیر تو شیری بوده. من وقتی آقای آریانپور اومد اینجا برنامه اجرا کرد گذاشتم و نوشتم که ببینید چه شیر تو شیری بوده و هست. درود شما را به آبیات، ورود شما را به آبی ول نمیکنم. من میدونم تو ایران بعضی هم میگفتن آبیت قرمزت، بعضی وقتا تو اتوبوس ها یه اتوبوس اصلا آبی میره یه اتوبوس قرمز میره، در صورت تو کشتی هم میدونی که ما دو بنده ها رو میگو یکی قرمز باید بپوشه یکی اون مربی داورم اینجوری بود. ولی خیلی هم میومدن آلمان بچه های ایران علاقه داشتم، من عکسایی از تیم داشتم دادم بهشون میدادم. قبلا داشتین شما 10 سال پیش که فرستاده بودم، اون موقع اصلا یه چیز فرستادم اتفاقا برات فرستادم بازو مسئله اینه. حالا من دفعه دیگه راجع به شکنجه های جمهوری اسلامی میگم. بسیار عالی دوستان عزیز، بازم ممنونم از شما که با ما بودید، تلویزیون مردم رو به دیگران هم معرفی کنید. از دونه دونه شما متشکرم که این برنامه رو دیدین، امیدوارم که براتون کافی باشه، ولی دفعه دیگه مزاحمتون میشم، از شکنجه های جمهوری اسلامی میگم، از جنایت هایی که کردن، و اگر هم هر موقع دوست داشتین با من تماس بگیرین شماره منه، هیچ مسئله نیست، کاری از هم برمیاد میکنم. از جای سربی هم خیلی خیلی ممنونم، خیلی زحمتشون دادن، اذیتشون کردم و بذارید من شماره تلفن رو براشون بخونم، اجازه بدین. 5 اینجا میشه دوستان، بله شماره تلفنشون 516 که اریا کد
یا پیشکل نیویورک هست، 637 57 45. این یو اس ای که من می‌نویسم برای اینه که شما از اونجا که تماس میگیرید بعضی جاها با 201 بگیرن، بعضیا با من نمیدونم، به خاطر همین میگم که تو یو اس ای. شما تو نیویورک فقط 516 دارید یا چیز دیگه هم دارید؟ 212 هم داریم که مال منهتن، 318 مال کوینز و بروکلین. که آخه ما هم اینجا اولا فقط 703 داشتیم، الان 571 هم اومده، مریلند 301 داشت، 443 اومده، از بس تلفن‌ها زیاد شده. دلیلش هم شما اگه نگاه کنید هر یه نفر از ما چندین شماره تلفن داره. آش دروغم نمیگم آقای صاحب، نه اهل مفتی و اینا نیستم، من دو تا شماره تلفن دارم، یکی اونه یکی اون شماره که از من گله کرده بود که چرا میگی 10-15 تا. گفتم والله همه 10-15 تا دارن. بعد نگاه کنید، بذارید من به شما تا اینجا هستید نشون بدم در حضور دوستان. ببینید من وقتی برنامه اجرا میکنم الان ببینید اینجوری میاد تا میبینید، نگاه کنید ببینید، ما شاء الله نگاه کن من بزنم به تخته چشتو خوب میبینه. بابا با عینکم، بابا به خدا خوب میبینه. من عینکم بزنم بعد برم شیشه جلو. بله در صورت ممنون و متشکرم. و اینکه بعضی وقتا حتی به ایشون میگم شما کی هستی، بعد میگه بابا من برات یه سال پیش نوشتم. من خودم هم دیگه اسم بنویسید دوستان، پیام که میذارید برای طرف، مخصوصا این روزا اگه در راه هستید، ماشین هست و اینها، به طرف بگید کی هستین. بعضی وقتا صداها قطع و وصل میشه، بعضی وقتا این با ماشین که میرید از این آنتن به اون، از این ستون به اون ستون میگن فرج، ولی اینا میشه فلجه نمیگیره. دوستان ممنون و متشکرم و باز هم با آقای بهرامی خواهیم بود در فرصت هایی به زودی. قول دادم از جناب مصطفی زاده و جناب سرهنگ عقلی پور و تیم سار آریان پور واقعا تشکر میکنم و مشتاق دیدار آقای آریان پور و آقای عقلی پور. این دوستمون گفته موبایل بده، همین موبایلشونه، دوست عزیز. اتفاقا ایشون 4-5 ساعت تو را میخوان برگردن نیویورک، صحبت میکنن، تماس بگیرید به شرطی که از این گوشی ها بذارید. من نه بلوتوت دارم، ولی بلوتوت دارم. این جی پی اس های ماشین هم به صدا نو هم هست. بله اون قدیمی بهتر کار میکنه. من باور میکنین دوتا جی پی اس روشن کردم این قد میشد اون روشن میشد؟ نه با تلفن از همه چی بهتر. تلفن هر روز جی پی اسش خودش. بله خب من جاده رو میدونستم، فقط این منطقه رو یه مقدار چیز دو رایت من... دوتا رایت میرین، رایت رایت میرین روت 50 و 66 و اینا میرین. خیلی ممنون دوستان عزیز، بازم از شما خداحافظی میکنم، از شما ممنونم، به امید دیدارتون. جمعه 12 ظهر با کانون آبا هستیم، 2 بعد از ظهر باز سوربی با شما. این برنامه ها رو سپورت کنیم، خیلی حمایت ممنون. حمایت فراموش نشه، مرس. اون دکمه فینیش رو کلیک کنید لطفا. این بله بله مرسی. آها.